یا رب خدای من، ای مهربان من، نام تو و یادت آرام جان من. ای خالق یکتا، ای خوب و بی همتا، هر جا گذر کردم دیدم نشانت را. هستی از آن تو ای ماه دل آرام، من کی توانم گفت حمد و ثنایت را. به نام آن که جان را فکرت آموخت و چراغ دل به نور جان برافروخت. و هزار درود و صد هزار درود بر محمد و آل محمد صلی الله علیه و آله و سلم. سلام و سلامتی نثار همه شما فرهیختگان حاضر در تالار. مؤسس و رئیس دانشگاه آنلاین زن جناب محترم پهنیار عبدالفرید سالنگی، معاون صاحب علمی محترم پهنمل سهیلا عرفانی، معاون صاحب امور محصلان استاد عادل زمانی، معاون صاحب اداری اعضای نهایت محترم هیئت رهبری جناب محترم دکتر ظریف علم سانگزایی که همچنان مهمان و ارائه دهنده امشب ما هستند، محترم دکتر زمیر زمری، محترم دکتر نصرت الله فقیری، محترم دیپلم سید احمد ابراهیمی، استاد فائزه زیرک، رؤسای دانشکده‌ها، آمرین دیپارتمنت‌ها، مدیران مدبر، استادان محترم، دانشجویان گرامی و مهمانان بیرونی. شما را به یکی دیگر از وبینارهای علمی هفته‌وار این بار به میزبانی دانشکده حقوق و علوم سیاسی زیر عنوان معیارهای محاکمه عادلانه در فلسفه عدالت جزایی با ارائه محترم جناب محترم دکتر ظریف علم استانگزایی خوش آمد می‌گوییم. راکع حابیل هستم با هماهنگی همکار خوبم بانو امه مصافی در خدمت شما. در نخست از قاری محترم بانو زهره میرزاد محترمانه دعوت می‌نمایم تا با تلاوت آیات از کلام مبارک الله متعال زینت بخش نشست ما گردند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين القرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما آباءهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. منزل لرې لاره ورانه زه هم ستړی ته هم ستړی. منزل لرې لاره ورانه زه هم ستړی ته هم ستړی. ته دې خوښه ده ارمانه ته هم ستړی ته هم ستړی. نه مې تشې هېرولی نه زما له خیاله وځې. خیر پخلا به شو جانانه ته هم ستړی ته هم ستړی. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې لرم د پوهنتون رئیس صاحب محترم پوهنیار عبدالفرید سالنگی، محترم مدیر صاحبان، محترم معاون صاحب، محترم آمر صاحبان، محترم استادان او درنو محصلین ته، او په خاصه توګه د ویبینار مېلمه ته محترم دکتور ظریف علم ستانکزی. تاسو د ټولو حضور څخه نړۍ مننه کوم چې زموږ سره حضور لرئ. هیلهمنده یم چې له دې پروګرام څخه ګټه واخلئ. مننه کوم له زهره جان میرزاد څخه چې د قرآن نیک آیتونو سره یې خپل په خوږ اواز سره یې موږ ته وړاندې کړل او زموږ پروګرام ته یې ښکلا ور په برخه کړه. تاسو د ټولو درنو په اجازه اوس مهال د ښځې آنلاین پوهنتون یوه لنډه معرفي لري.
د ښځې آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړو دروازې په نجونو باندې وتړل شوې، خپل فعالیت یې په 2022 د سپتمبر په 28 کې هر یو ښاغلی پوهنیار عبدالفرید سالنګي او میرمن فریده حیدري په مرسته پیل کړ، چې د دوی په زیار او نه ستړي کېدونکو هلو ځلو د علم ډیوه یو روښانه لمر په څېر وځلېده او د تعلیم نه پاتې خویندو لاسنیوی یې وکړ، چې دا یو ستر ابتکار او لاسته راوړنه ده چې د دوی په زیار او هلو ځل پر مټ لاسته راوړل شوې ده. اوس مهال په دې پوهنتون کې اوسني او مخکیني دولتي او خصوصي استادان او زیات شمېر علمي او فرهنګي وطنپال او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښته وخت د دې هېواد د راتلونکي نسل د پوره کېدو لپاره پرته د کوم مادي امتیاز په رضاکارانه او معیاري ډول وقف کړی دی. د دې هر یو نه د زړه له تله منندوی یو او د الله تعالی نه ورته په دارایانو کې د سرلوړۍ او سعادت غوښتو. اوس مهال د ښځې آنلاین پوهنتون کې په 15 بېلابېلو پوهنځیو کې لکه معالجوي طب، ستوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، نرسنګ، اقتصاد، انجینري، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، شرعیات، ښوونه او روزنه، ارواپوهنه، کړنې او د ژبې او ادبیاتو پوهنځیو کې شاوخوا 1400 محصلین په زده کړو باندې بوخت. په دې پوهنتون کې د تدریس ترڅنګ محصلینو ته د ظرفیت د لوړوالي لپاره لنډمهال او اوږدمهال پروګرامونه او ویبینارونه وړاندې دي، چې نننی پروګرام هم یو له همدې لنډمهال پروګرامونو څخه دی. هیله یو چې د دې خپل پروګرام څخه خوند واخلئ او تر پایه زموږ سره ملګرتیا ولرئ. مننه. با تشکر فراوان از همکارم بابت معرفی دانشگاه. اکنون از همکاران بخش فنی و نشراتی صمیمانه دعوت می‌نمایم تا ویدیو بیوگرافی مهمان ویژه ما را به دست نشر بسپارم. همکاران بخش تکنیک در اختیار شماست. از دل سالها تلاش در عرصه‌های آموزشی، حقوقی و اداری، چهره برخاسته است که با دانش عمیق و اتحاد استوار، سهم مؤثر در ساختار حقوقی و عدالت محور کشور ایفا کرده است. دکتر محمد ظریف علم استانکزی یکی از برجسته‌ترین شخصیت‌های علمی و حقوقی افغانستان است که سهم بسزایی در توسعه و اصلاح نظام حقوقی و قضایی کشور داشته است. وی در یک خانواده علمی و مذهبی رشد یافته و تحصیلات ابتدایی و ثانوی خود را در لیسه عالی حبیبیه و مدرسه عالی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه به پایان رسانیده است. در ادامه تحصیلات عالی خود را در رشته فقه و قانون در پوهنتون کابل ادامه داده و موفق به اخذ درجه لیسانس ماستری و سپس دکترا از پوهنتون ننگرهار شده است. وی همچنین در سمت‌های کلیدی همچون رئیس عمومی املاک دولتی، رئیس عمومی تفتیش وزارت مالیه و رئیس تفتیش واحدهای بودجوی مرکزی در اداره عالی تفتیش ایفای وظیفه نموده است. دکتر علم علاوه بر فعالیت‌های اجرایی در زمینه‌های علمی و تحقیقاتی نیز نقش بارزی داشته است. او تألیفات متعددی در حوزه‌های مختلف حقوقی منتشر کرده که شامل اصول محاکمات جزایی، اصول محاکمات مدنی، حقوق جزایی اختصاصی، اجراءات دعوای مدنی از دیدگاه فقه و قانون و تحلیل تطبیقی قواعد علم میراث میباشد. آثار وی در زمینه بانکداری اسلامی، فساد اداری و اصول محاکمات نیز تاثیر قابل توجهی در ارتقای دانش حقوقی کشور داشته است. به طور کلی دکتر محمد ظریف علم نه تنها به عنوان یک متخصص در عرصه حقوقی شناخته می شود، بلکه نقش برجسته در تعلیم و تربیت نسل جدید حقوقدانان کشور داشته است. خدمات و دستاوردهای وی بازتاب دهنده تلاش‌های بی‌وقفه در راستای اصلاح و بهبود سیستم قضایی افغانستان است. این جایگاه علمی و تجربی او را به یکی از معتبرترین شخصیت‌های حقوقی در کشور تبدیل کرده است که تأثیر عمیق بر تدوین، اجرا و تحلیل قوانین افغانستان داشته است. در حال حاضر ایشان به عنوان استاد در یکی از دانشکده‌های دانشگاه آنلاین زن فعالیت می‌نمایند و همزمان عضویت در هیئت رهبری این نهاد علمی را نیز بر عهده دارند. مجموعه خدمات، تألیفات و نقش آفرینی‌های او بازتابی از تعهد خالصانه به ارزش‌های حقوقی و عدالت است، میراث ماندگار برای امروز و چراغ روشن بر راه فردا. صبر هغه ځواک دی چې انسان ته د طوفانونو پر وړاندې ارامتیا ورکوي او د ناامنۍ په شپه کې د امید څراغ بلوي. دا د زړه یو راز دی چې یوازې زړور انسانان یې په ارزښت پوهېږي.
مننه د تخنیکي همکارانو څخه د همواره زیار لپاره یې په دې دقایقو کې په ډیر احترام سره بلنه ورکوم محترم پوهنیار عبدالفرید سالنګي ته د ښځې آنلاین پوهنتون رئیس او بنسټ ایښودونکی تر څو خپل با ارزښته ویناوې زموږ سره شریک کړي. مهرباني رئیس. به نام خداوند جان خرد، با عرض سلام و درود و احترام خدمت جناب معاون صاحب، جناب دکتر صاحب و تمامی اعضای هیئت رهبری دانشگاه، رؤسای محترم دانشکده ها، اساتید عزیز و گرانقدر دانشگاه، آنلاین زن، آمرین و مصاحبان عزیزمان و همچنان دانشجویان و مهمانان عزیزی که در ویبینار امروز ما تشریف آور شدند. امیدوار هستم که از صحت کامل برخوردار باشین و هر کجایی که هستین ایام زندگی و کامتان شیرین باشه. تشکری میکنم از جناب دکتر صاحب استانکزایی بزرگوار که در پالوی از اینکه به شکل منظم با عنوان یک استاد که همه ما هستیم در دو دانشکده ما مضامین‌های اساسی و تخصصی را تدریس میکنن، در عین زمان همکار خیلی خوب ما در هیئت رهبری دانشگاه هستند که انصافاً کارهای خوبی را که شما در بخش‌های حقوقی و خصوصاً اساسنامه و اسناد حقوقی دانشگاه هستک می‌بینید صورت میگیره، همه‌اش از نتایج زحمات جناب دکتر صاحب هستند که ما مدیون احسانشان هستیم، همکارانشان در دانشگاه آنلاین زن. و همین گونه باز هم فرصت غنیمت می‌شمارم که بیان از اندوخته ها و اندیشه هایشان سایر محصلین و دانشجویانی که مربوط به رشته های دیگی هستند و اونها را هم مستفید بسازند تا مسائلی که بدون شک الزامی هست هر محصل به عنوان کسی که حداقل باید دسترسی به مسائل حقوقی داشته باشه یا حقوق مدنی خودش به عنوان یک شهروند بفهمه، الزامی هست که باید موارد را بفهمه و خصوصا موضوعاتی را که انتخاب میکنن به خاطر سیمینار و ویبینارهایی را که ارائه میکنن. تشکری میکنم از همکاران عزیز ما که چنین برنامه هایی را برگزار میکنن. برنامه امروز هم که جناب دکتر صاحب عنوان را انتخاب کردن که بدون شک مطابق با نیازمندی جامعه امروز ماست، با توجه به اندوخته ها و تجارب فراوانی را که شما در بک‌گراند بیوگرافی و یا هم زندگی نامش خواندین که هم به شکل علمی و هم به شکل عملی تطبیق کردن و جزئی از نظام قضایی افغانستان یا نظام حقوقی افغانستان بودن، آمدن که برای شما ایره برسانن و یا هم برای شما انتقال بدن که با عنوان یک محصل و با عنوان یک دانشجو باید به تمام موضوعات شما باید آگاهی داشته باشید. عنوان امروزی را هم که به نام محاکم عادلانه در فلسفه جزایی، عدالت اجتماعی و یا هم عدالت جزایی هست که یک عنوان بسیار خطیر و مهمی است که رویش بحث خواهد صورت گرفت و دکتر صاحب روی تمام موارد از او خواهد پرداخت. دانشجویان عزیز، محکمه یا هم محاکم عادلانه تنها یک وجه حقوقی نیست که ما تنها با بود حقوقی از او از یک منظر نگاه کنیم، بلکه خصوصا در مسائل عدالت اجتماعی، بلکه تجسم کرامت انسانی، اختیارات انسانی بر یک وجیبه و یا هم بر یک روند حقوقی و یا هم روند مدنی هست که باید هر کدام ما باید معلومات کامل داشته باشیم. و خصوصا مایی که در قرن 21 زندگی میکنیم از جمله وجایب ماست که در اولین برخورد ما با مسائل علمی امو مسائل حقوق مدنی ما را به عنوان یک شهروند باید بفهمیم که خدای ناخواسته نه فردای در حریم کشتی تجاوز کنیم و نه هم این اجازه و صلاحیت و کسی بدیم که حریم خصوصی و یا هم حریم شخصی ما کسی تعرض کنه و نه هم با عنوان کسانی که قضایا را دنبال میکنیم و یا هم شواهد قضایا میباشیم بی‌غرض باقی بمانیم، جایی ببینیم که اونجا عدالت تامین نشده، ولو که گاهی وقت حکمی هم صادر شود باید ای که جنبه عدالت محور نداشته باشه، از دید انصاف حکم نمیتونه که قناعت طرفین و یا هم هر کس به حقش برسانه. بنابراین این واجبه هر کدام ما بدون در نظر گرفتن رشته تحصیلی ما هست. و چی خواسته
دانشجویان ما که در دانشکده حقوق علوم سیاسی و دانشکده شرعیات هستند که با عنوان یک حقوقدان و با عنوان کسی که سر و کارشان با مسائل حقوقی و قضایی هستند، کسایی که خیلی خصوصا در بخشای شرعیات و فقه قانون درس میخوانند، باید این موارد خوب صحیح دنبال کنند. شاید بسیاری از موارد در جریان درس با گونه‌ای که باید است انتقال و مسئله نشد، اما مسائلی که در ویبینارها و سمینارها مطرح میشه از الف تا یا مطرح میشه، از آغاز یک روند الی ختم یک روند. بنابراین برای محصلین این الزامی هست که باید در ویبینارها و سمینارها اشتراک کنند. ما بسیار مایوس میشم واقعا که عدم اشتراک یا تعداد کمی که اشتراک میکنه مایوس کننده هست. به خاطر از اینکه ما به جامعه جهانی میریم، به هر جای میگیم که دخترای افغانستان مشتاق تحصیل و درس هستن، به هر قیمتی که باشه درس میخونن. که شما عملا دیدین هفته گذشته ما این کار رو انجام دادیم. وقتی از دادرس شما دادخواهی کردیم، صدای شما رو به گوش جهانیان رسانیدیم و گفتیم که زحمات دخترای افغانستان حداقل به هدر نره، باید اونا به مقاطع دیگر تحصیلی پذیرفته شوند. اما یک بحث اساسی طرف خودتان هست. این گونه اگر قرار در خانه بشینین، خودتان زحمت ندین، به ویبینارها و کنفرانس‌ها جای نشین، تلاش نکنین و فقط تمام هوش و فکرتان همی باشه که من یک سند بگیرم و دانشگاه هم آنلاین است، مفت است، مجانی است، کارم هم میکنم، آشپزخانه هم هستم، دیگه کارم هم دیگه پشت نمیگم. درست نیست. من یک ساعت قبل با یکی از استادای بزرگوار داشتم در این مورد صحبت میکردم. واقعا این دید شما را به جای نمیرسانه. باید این محرومیت شما را بیشتر پخته ساخته باشه تا که تلاش بیشتر کنید. که تنها حل مشکل گرفتن یک کاغذ و یا گرفتن یک تقدیرنامه یا هم اسناد ولو دیپلم نیست. وقتی که نتونی سطح فهم و درک بالا ببری، برای تو به درد نمیخوره. بسیار دیپلم هاست که باطل شده، بسیار دیپلم ها اسنادی است که فعلا هیچ قابل ارزش نیست، اما بسیار فهم و دانشی است که بدون دیپلم داره ازش استفاده و صورت میگیره. لطفاً طبقه باید تاکید شود سرتان که بیاین، شما دیگه محصل نیستین، ببخشید دانش شاگرد مکتب نیستین، شما محصل هستین، خودتان از فرصت ها استفاده کنید. یک کسی میاد با تمام وقتی که زیتی وقت و با تمام مشکلاتی که داره، یا فکری و یا هم مشکلات زندگی و بخشای دیگه، فرصت برای شما میگذاره که یک چیزی رو به شما انتقال بده، شما باید دنبال از او باشید، او رو تشویق کنید. تشویق چگونه کنید؟ حضورتان پرشور باشه تا که یک استاد ما بفهمه که واقعا آنچه که من میگم خریدار داره و آنچه که من میگم مؤثر است. درست است، فرق نمیکنه برای 5 نفر هم ویبینار برگزار میشه، برای 500 تا 1000 نفر، اما بحث اساسی است که یک استاد ما که فرصت میگذاره، همه ما شما خصوصیت داریم که همیشه کوشش میکنیم، تلاش میکنیم که بیشتر کسا از این مستفید شود و باعث دلگرمیش میشه که بار آمادگی بگیره یک موضوع دیگر، مثل دکتر صاحب که در جریان تقریبا یک ماه یا 2 ماه چندین ویبینار برگزار است که برگزار میکنن. شما باور به خدا کنین که در یکی از ویبینارهای ما دکتر صاحب ویبینار میداد، از رسانه ها آمده بودن در ویبینار. بعد از این ویبینار تمام شد 3-4 دفعه مرا واسطه برای دکتر صاحب کردن که حداقل بگو در یک بحث ما به تلویزیون بیاش اشتراک کنه. دکتر صاحب قبول نکردن. حداقل به یک بحث حقوقی بیان به یک تلویزیون اشتراک کنه، نکردن. اما شما چرا بی ارزش به هر چی باید نگاه کنید؟ لطفاً اگر بحثم شما نیست، بحثم صنفیایتان است. شما تنها مسئولیت خودتان نداره، مسئولیت صنفتان هم داره. صنف در حرکت بیارین، در تحریک بیارین و برشان بگوین که این گونه خاموشی، بی‌تفاوتی دار اساس نیست. اگر این گونه کنین و بعد مظلوم نمایی کنین که ما از همه چیز محروم شدیم، درسی نیست، دیگه نیست، ولی کسی دیگه پرسانتان هم کنه که چی میشه چی نمیشه. شما با حضور پرشورتان باید ویبینارها را تکان بدین، پلتفرم‌ها را تکان بدین که دیگران متوجه شون که واقعا شما درس میخونین. مردم افغانستان مردم علم دوست هستند، فامیلای افغانستان فامیلای هستند که از درس و تحصیل دختر و پسرشان حمایت میکنند.
اما این نه تنها در لفظ باشه، باید در عمل ثابت شد. من نمیخوام بیشتر در این مورد صحبت کنم، وقت دارم به جناب دکتر صاحب بگیرم. اما بحث اساسی ما است که هر کدامتان مسئول هستین، مسئول صنفی هایتان هم هستین، مسئول خود هم هستین. لطفاً از این فرصت هایتان استفاده کنین و این فرصت ها را، این ارزش هایی که براتان خلق شده، این را گرامی بدارین و از او استفاده مؤثر کنین. ما خود چیزی که از دست ما میاد، در توان ما بوده انجام دادیم، ریسک پذیرفتیم، وقت خود ما را در اختیارتان قرار دادیم، با هر جایی که بوده رفتیم، کارهایی را انجام دادیم که شاید کسایی که با بودجه های هنگفتی که امتیاز میگیرن نتونستن انجام بدن، اما ما این کار از آدرسش ما کردیم. اما شما هم باید از برنامه‌های از این دانشگاه حمایت کنید. من دور که مسئله هستم به تفاوت از کنار همه چیزش بگذارم، این قابل قبول نیست. من چیف ما مسئولیت خود ادامه میتونم با عنوان که من یک مسئله هستم، من با صنفیم چه کار دارم. صنفیت تکان بده. اینجا آمدی جای یک دختر دیگر گرفتی و قرار است درس بخوانی و باید تو از این فرصت استفاده کنی. اگر نمیکنی لطفا رها کن که کسی دیگه که سخت بیرون دانشگاه کشیده که میاد که میخواد درس بخونه وارد دانشگاه شود. هم جفا در حق خودت، هم جفا در حق دختری که توی جایی که گرفتی اجازه نمیده که بیا وارد صنف شو و ما رو نمیتونیم وارد صنف بسازیم. ما میفهمیم 17000 محصول داره. 17000 محصول کجا هستن اینجا؟ در حداقل کسی حاضر نمیشه که بیا این دید بار بگونه میسازه. اگر شما حرف و گپتان به خاطر اسناد و به خاطر امتحان است، ببینید که شرایط امتحان هم تغییر میده. نمره مفت مجانی به کسی نمیده. ما بعض زمزمه‌های دیگر هم میشنوم و ایست که استاد کمی که سخت میگیره، استاد کمی که سخت میگیره، شکایت ها میشه که من نمیفهمم و استاد بیساره رقم است و ما دسترسی به همه چیز دسترسی داریم. مظلوم نمایی را کنار بگذاریم، واقعا درس بخونید. ما اینجا نامدیم که تنها سعی و لشکر بیاریم، ما آمدیم که ارزش خلق کنیم، یک کسی شما را از شما شخصیت دور کنیم. از این باید استفاده کنید. اگر تنها حرف و گپ امتحان و درس است، و امتحان و درس هم باز از خود شرایط داره، فعالیت صنفی داره. فعالیت صنفی را کی است؟ فعالیت صنفی هم است که در ویبینارها، کنفرانس‌ها از خودتان برای زندگی نشان بدین، اشتراک کنید، حضور داشته باشین. حاضری است. این بیخی در خود کریکولم است، چیز نیست. نمره پارچه جداست، اما نمره دیگه از اون شامل پارچه نمیشه. والا دختر با استعداد هم باشی، در یک جای حضور نرساندی نمرهت باید کات شد. لطفاً این موارد من در نظر داشته باشید. یک بار دیگر تشکری میکنم از حضور شماهایی که داخل حضور رساندین، از حضور دستاندارکاران، از همکاران ما که برنامه را دستاندار کاری کردن و یک هفته تلاش میکنن از چاپ و پوستر تعیین موضوع تا که میره به دست نشر مسپار تا که برگزار میکنن، و از جناب دکتر صاحب بزرگوار که حضور رساندن و فرصت بیشتر برای شما گذاشتن که تا که بتارین از اندوخته و اندیشان استفاده کنید. ممنون و سپاسگزار همه‌تان. تشکر. درخت دوستی بنشان که کام دل به بار آرد، نهال دشمنی برکن که رنج بی شمار آرد. شب صحبت غنیمت دان که بعد از روزگار ما، بسی گردش کند گردون، بسی لیل و نهار آرد. مراتب سپاس و امتنان خود را از جناب محترم پوهنیار عبدالفرید سالنگی، رئیس و مؤسس دانشگاه آنلاین زن، بابت ارائه سخنان گوهربارشان ابراز می‌نمایم. اکنون از مهمان امشب ما محترم دکتر ظریف علم سانکزی با تمام احترام دعوت به عمل می‌آید تا با ارائه موضوع پرداخته ما را از دانش و تجارب خود مستفید سازند. دکتر صاحب بفرمایید. نحمد و نصلی علی رسوله الکریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اعدلوا هو اقرب للتقوى. عدالت بورزید که به تقوا نزدیکتر است. صدق الله العظیم. سلام و احترامات به جناب سالنگی صاحب، رئیس عمومی پانتون آنلاین زن، جناب زمانی صاحب، معاون صاحب امور محصولان، معاون صاحب علمی، معاون صاحب اداری، رئیس صاحبای پنجگانه و اساتید گرامی و همچنان مهمانان عزیز و محصلین گرانقدر، خدا کنه که دارای صحت کامل باشین و خرسند هستم که امروز باز هم یک بار دیگر چانس خدمت در یکی از مسائل بسیار عمده که عبارت از موضوع عدالت است و بحث محاکمه عادلانه است در خدمت شما قرار دادم و ابراز تشکر
از پانتون آنلاین زن که زمینه را فراهم ساخته، خصوصا جناب سالنگی صاحب و سایر دوستان و دستاندرکاران در این بخش، خصوصا بخش امریت ویبینارها، تصدی نشرات، پنزه حقوق، پنزه شرایط و سایر دوستایی که در این عرصه خدمات خود، خصوصا خدمات خسته‌ناپذیر خود انجام میتن و زمینه چونین سمینارهای علمی را در این بخش مهمی که ما قرار داریم و در این وقت مهمی که و در وقت بسیار رقتباری که قرار داریم زمینه را فراهم می‌سازند. عنوانی که با مشوره جناب رئیس عمومی پنزه حقوق و همچنان معاون صاحب امور مسئولان سایر دوستان انتخاب کردین، یک بخش بسیار عمده بخش معیارهای محاکمه عادلانه است و همچنان صفت دیگه که در این سمینار وجود داره در فلسفه عدالت جزایی مورد بحث خود قرار خواهیم داد. در این شک نیست که عدالت در یک جامعه یکی از گزینه‌ها و شاخصهای مهم در یک جامعه است. عدالت وقت تحقق پیدا می‌کند که قوانین عادلانه وجود داشته باشد. چنانچه مصری ها یک مقوله دارن، میگه دعا میکنن، میگه اللهم اعط لنا قانون ظالما و قاضی عادلا ولا تعطی لنا قانون ظالما و قاضی قانون عادلا و قاضی ظالما. ترجمه شکلی است که میگه ای خدای بر ما قانون ظالم بته لیکن قاضی عادل بته، چون مجری قانون قاضی است و قاضی وقتی که عدالت کنه اگر قانون ظالم هم باشه چون مجری از او اگر عادل باشه عدالت میکنه. و ای بار خدایا بر ما قاضی ظالم و قانون عادل نته. قانون هر چقدر عدالت در قانون انعکاس پیدا کنه لیکن قاضی ظالم باشه تحقق عدالت در جامعه ناممکن است. بنابراین در این مقوله نقش بسازا در تامین عدالت قاضی داره و یا مجری قانون داره که ارگانهای عدلی و قضایی است. روی همین اصل ما عنوانی که انتخاب کردیم معیارهای محاکمه عادلانه در فلسفه عدالت جزایی است که کدام معیارات برای محاکمه عادلانه است خصوصا در عرصه جزایی و این چی فلسفه داره در عدالت جزایی. در این شک نیست از روزی که قواعد حقوقی در جامعه تبارز کرده، با تبارز قواعد حقوقی فلسفه حقوقی هم تبارز کرده که فلسفه حقوقی جز لاینفک رشته حقوقی است که تحت عنوان فلسفه حقوق مورد بحث قرار میگیره. هر قاعده حقوقی در بک‌گراند خود فلسفه داره و فلسفه حقوق فلسفه که همین قاعده حقوقی در بک‌گراند خود داره او را در منطق جاگزینی این قاعده حقوقی در جامعه تبارز میده. زمانی که یک قاعده حقوقی فلسفه عادلانه از او تبارز پیدا نکنه ما او قاعده حقوقی را من حیث قاعده حقوقی خصوصا در مبنای عدالت و در منطق و فلسفه عدالت مورد قبول قرار نمیدیم. چنانچه از عنوان بحث خود آغاز میکنیم. عنوان بحث ما این است که معیارهای محاکمه عادلانه. ما محاکمه را در طول تاریخ بشریت از نظر تاریخ عدالت و تاریخ تقنین مورد مطالعه وقتی قرار بدیم محاکمه ها زیاد صورت گرفته خصوصا در عرصه جزایی. اما این محاکمه ها صفت عادلانه بودن داشته یا نداشته این مورد بحث است. وقتی صفت عادلانه بودن امرایش یک جای میشه در محاکمه و عادلانه بودن صفت عادلانه بودن برمیگرده به فلسفه حقوقی و فلسفه حقوقی امان است، عدالت است. محاکمه وقتی میگیم محاکمه چون در حقوق جزای کلاسیک ما وقتی که مطالعه میکنیم از نظر تاریخی بسیار محاکمه ها صورت گرفته، حتی خصوصا در حقوق طبیعی یا مکتب حقوق کلاسیک و حقوق طبیعی وقتی مطالعه میکنیم میبینیم در اونجا حقوق جزا وجود داشته، حتی در حقوق طبیعی به مسائل ماورای طبیعت هم معتقد بودند. حتی انسان‌هایی که مرتکب جرم می‌شدند در حقوق جزای کلاسیک او را که وقت محاکمه می‌کردند به انواع شکنجه‌ها او را محاکمه می‌کردند. آنها را به صلیب می‌زدند، آنها را دو پایش به دو تا اسب بسته می‌کردند و اسب به شلاق می‌زدند. یک انسان زنده را دو تا می‌ساخت
که از پا وقتی او را کشف میکرد و یا او را به انواع به زنده با آتش مینداختن و آنها را به شکنجه های گوناگون شکنجه میکردن. وقتی انسان فغان میکشید و انسان صدا میکشید، باز میگفتن که در وجود اینها ارواح خبیثه جا گرفته و این صدا از انسان نیست، از اون ارواح های خبیثه است که در وجود ازی من حیث عامل جرمزاد تجسم پیدا کرده و حلول کرده و این صداها از او است. آیا این محاکمه ها را از نظر تاریخی معادلانه بگویم؟ هرگز عادلانه نیست، اما محاکمه است، محاکمه غیر عادلانه بود و این مسائل تمامش در تاریخ عدالت، خصوصا در تاریخ حقوق جزا، در کتاب ها انعکاس پیدا کرده، اما عادلانه نبوده. وقتی ما صفت عادلانه بودن از پیشش دور کنیم ظالمانه است. بنابراین خود عدالت بر صفت فلسفه عدالت جزایی می افزاید و از نظر حقوق جزای اسلام و در بحث حقوق اسلام وقتی بحث می کنیم، قاعده کلی که در قرآن وجود داره که روی سلاید هم می بینین، خداوند می فرماید اعدلوا هو اقرب للتقوی، شما عدالت کنین که به تقوا نزدیکتر است. یعنی عدالت هم معادل تقوا دانسته، یعنی عدالت بدون تقوا وجود نداره. قاضی باید در قدم اول و یا ارگان‌های حراست قانون در قدم اول باید تقوا داشته باشه، قطع نظر از مسائل نژادی، قومی، جنسیتی باید عدالت کنه. بنابراین عدالت معادل تقوا است و به اساس همین اصل شرعی است که حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم این را تفسیر میکنه و حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید قاضیان فی النار و قاضیان فی الجنه. دو طایفه قاضی ها هستند که در جهنم هستند، یک طایفه قاضی است که در بهشت است. قاضی که در جهنم است نمیدانه و بر حق فیصله نمیکنه، جایگاه از او جهنم است. قاضی که میدانه و بر حق فیصله نمیکنه، جایگاه او هم در جهنم است. و یک طایفه قاضی ها ناجی از جهنم هستند که او میدانن و بر حق فیصله میکنه. بنابراین وقتی که میدانه و بر حق فیصله میکنه، در مسلک خود تقوا را انتخاب کرده و عدالت مقارن با تقوای از او است. به می اساس است که در ارشادات و کتب فقهی تمرکز بیشتر بالاثر همین اصل شرعی بالای تقوا شده و بالای عدالت شده. و در مسائل فعلی، در عصر فعلی، خصوصا کنوانسیون ها و میثاق های بین المللی را وقتی ریسرچ کنیم و ببینیم، اساس از او را مقارنه کنیم بر مبنای عدالت وقتی که گذاشته شده در جامعه، کنوانسیون های بین المللی هم بر اساس اصول شرعی و بر اساس ارشادات الهی و منابع و مصادر شریعت اسلامی اساس گذاشته شده. خصوصا کنوانسیون حقوق مدنی و سیاسی مصوب سال 1966 16 دسامبر 1966. وقتی کنوانسیون حقوق مدنی و سیاسی را می‌بینیم، یک بخش عمده‌اش که در بخش معیارهای محاکمه عادلانه است، خصوصا ماده 14 که می حقوقی که در معیارهای محاکمه عادلانه برای طرفین قضیه ما در صدد بحثی از او خواهیم بود، در اونجا وقت نگاه میکنیم میبینیم و مقارنه میکنیم او را با احکام شریعت اسلامی و منابع شریعت اسلامی، در این شک نیست که میبینیم که امی کنوانسیون حقوق مدنی و سیاسی بر مبنای اساسات شریعت اسلامی اساس گذاشته شده. و یا میایم از دریچه دیگه اگر نظر کنیم به کنوانسیون حقوق مدنی و سیاسی که مصوب سال 1966 میلادی است، قبل از او به اولین قانون اساسی افغانستان که مصوب سال 1921 میلادی است که اولین قانون اساسی نظامنامه دولت علی شاهی افغانستان است که در زمان شاه مترقی و ترقیخواه افغانستان شاه امان الله خان وقت نافذ شده، به اون نظر میکنیم که اولین قانون اساسی افغانستان بود. در اونجا حقوق که در بخش اطراف قضیه، خصوصا در بخش‌های محاکمه عادلانه گذاشته شده که حق تعیین وکیل مدافع و حق معیارهای محاکمه عادلانه، شخصی بودن جرم و جزا، منع شکنجه و این مسائل گنجانیده شده، حتی قبل از کنوانسیون حقوق مدنی و سیاسی ما با این معیارات معتقد بودیم. پس برمیگردم به ما اصل اولیه که از نظر مقوله مصری ها گفتم که باید کسی باشه که قانون در عرصه تطبیق قرار بده، قاضی باشه که عدالت داشته باشه، مجری باشه که مقارن، عدالتش مقارن با تقوا باشه. بنابراین
دوستای گرامی، این بخش مقدمه کم طولانی تر نشده باشه. ما برمیگردیم به عناوین ویبینار خود. خوش آمدید تا گفتیم بخش مقدمه را هم ادامه میتیم و در قدم سوم معیارهای محاکمه عادلانه را برای مظنون و متهم در مراحل تعقیب عدلی همراه با توضیح فلسفی آنها بحث خواهد کردیم. در قدم چهارم عنوان چهارم معیارهای محاکمه عادلانه برای متضرر، مجنی علیه یا مجنی علیها و مدعی حق الطلب در مراحل تعقیب عدلی همراه با توضیح فلسفی آنها بحث خواهد کردیم و در آخر هم تبصره و پاسخ به سوالات شما خواهیم پرداخت. من کوشش میکنم بحث‌ها را بسیار کلی و مختصر ارائه کنم تا این سمینار ویبینار بسیار مهم برای شما خستگی را به بار نبیاره. قبلا عرض کردم که حقوق یکی از رشته‌های در بحث فلسفی حقوق جزا بحث کردم. در شک نیست که حقوق یکی از رشته‌های بسیار مهم در عرصه زندگی اجتماعی است که تمام ابعاد زندگی انسانها را تحت پوشش قرار می‌دهد و روی یعنی دلیل است که با سایر علوم ارتباط دارد. با علم فلسفه ارتباط دارد، با علم اقتصاد ارتباط دارد، با علم روانشناسی ارتباط داره که یکی سمینارها را در علم روانشناسی، چیزی علومی که شما در عرصه زندگی انسانها در زندگیتان در همین وقتی که ما شما زندگی میکنیم میبینیم با این تمام حقوق ارتباط داره، چون قواعد این علم وقتی حقوق در عرصه قوانین تنظیم نکنه و علم من حیث علم در جامعه تبارز پیدا نمیکنه. بنابراین حقوق یکی از رشته های بسیار مهم و عمده است. همچنان فلسفه هم یکی از رشته های بسیار عمده است که تمام مسائل کلی جامعه را مورد بررسی عمیق قرار میده و همین علم فلسفه است که هر رشته را یا هر علم من حیث سوال و یا من حیث چرایی که چرا این قاعده در علم اساس گذاشته شده مورد تحلیل و بررسی عمیق قرار میده. در عرصه حقوق هم تمام قواعد حقوقی بک‌گراند و پس منظر خود با علم فلسفه دارد. از نظر فلسفی قبلا عرض کردم تا یک قاعده حقوقی جایگاه خود از نظر فلسفی تثبیت نکنه و قاعده حقوقی من حیث قاعده حقوقی تبارز نمیکنه. یا به عبارت دیگه بگویم هیچ قاعده حقوقی بدون علت نیست، چون معلول هر علت معلول داره، بدون علت بدون معلول نیست. هر قاعده حقوقی به یک علت ارتباط داره. مثلا چرا سرقت جرم است در جامعه؟ این به علت خود ارتباط، علت تجریمی از این چی است؟ چرا این جرم شده؟ به خاطر که اموال مردم در جامعه باید محفوظ باشه. اشخاص خلاف قانون اموال مردم باید نگیرند. چرا فریبکاری جرم دانسته شده؟ چرا اختلاس و رشوت جرم دانسته شده که جرایم مالی است؟ در جرایم بدنی چرا قتل جرم دانسته شده؟ چرا ضرب و جرح جرم دانسته؟ هر کدام از این برمیگرده به علت تجریمش و بحث علت تجریمش بحث فلسفی است و بحث فلسفه برمیگرده بر منطق. وقتی که منطق یک موضوع وجود نداشته باشه فلسفی وجود نداره و قاعده تبارز کرده نمیتونه. یعنی اساس است که فلسفه دائما در رشته حقوق به پرسش باید جواب بده. چرا این قاعده حقوقی به وجود آمده؟ چرا قانون در جامعه وجود داره؟ چرا قانون اساسی وجود داره؟ چرا قانون اداری وجود داره؟ چرا قانون مالی وجود داره؟ چرا قانون مدنی وجود داره؟ این تمام موضوع چرایی که در بحث حقوق به وجود میاد، تمام اینها را از نظر بعد فلسفیش مورد مطالعه قرار میدیم که پاسخ بر چرای فلسفی از او باشه که چرا به وجود آمده. برای او وقتی که پاسخ میگذاریم همی است که برمیگردیم به فلسفه، به علم فلسفه برمیگردیم و در بحث خود که ما معیارهای محاکمه عادلانه را در بحث فلسفی بحث میکنیم برمیگردیم به می بحثی که چرای از او را جواب بدیم. چرا حق داشتن وکیل مدافع مشروع شده؟ چرا حق سکوت مشروع شده در محاکمه؟ چرا منع شکنجه مشروع شده؟ این چرا را وقتی معیار محاکمه عادلانه در قانون تبارز داده به این چرا فلسفه جواب میده و فلسفه حقوقی که در صدد بحث خود انشاءالله در این موضوع خواهیم بود. همچنان بحث ما شما زیادتر روی معیارهای شکلی حقوقی بحث میکنیم.
یکی معیارهای یا قواعد متنی حقوقی است و یکی قواعد شکلی حقوقی است که قواعد متنی حقوقی خصوصا در عرصه حقوق جزا و حقوق مدنی، قانون جزا یا در افغانستان که کد جزا در اواخر بود، و در عرصه شکلی قانون اجراات جزایی است که پروسه محاکماتی را اساس می‌گذارد. فرق این دو قاعده چی است؟ قاعده متنی یا ماهوی در ماهیت و متن حکم میکنند. مثلا سرقت جرم است، مرتکب مستوجب نقل مجازات است. قتل جرم است، مستوجب نقل مجازات است. احوال مشدده اینی است، احوال مخففه اینی است. حالت تبرئه کننده جرم اینی قواعد است، حالت رأفت قضایی اینی است. تمامی مسائل قواعد متنی است. اما معیار چی در عرصه تطبیق قرار بده؟ اما است که ما ضرورت به قواعد شکلی حقوقی پیدا میکنیم که قواعد شکلی امی پروسه را اساس بگذاره و قواعد شکلی را به وجود بیاره که در قواعد شکلی هم ما در طول تاریخ بشریت از امروز قواعد شکلی را به وجود نآوردیم که برای پروسه محاکمه اساس گذاشته باشیم. ما قواعد شکلی را از قبل حتی از جوامع بدوی و ابتدایی به وجود داشتیم. شما ببینید که در جوامع فعلا افغانستان و هند و قسمت ها بعضی از جرگه ها وجود داره که بعضی از تصامیم شبه قضایی را میگیره، یعنی مشابه قضا را میگیره که اون مسائل اون نکتهش میگذاریم که چه عادلانه است یا غیر عادلانه است، اما یک چیزی به شکل کلاسیک وجود داشته که می جرگه هاست و این جرگه ها همی تصامیم میگیره. این به شکل بدوی و ابتدایی سیستم قضایی همون بدوی و ابتدایی را مورد بحث قرار میده، اما سیستم قضایی که وقتی رسمی شد و به شکل دولت ها در صدد تطبیق از این برآمد، برای از این معیارها را گذاشتن و قواعد شکلی را اساس گذاشتن. خصوصا در تاریخ بشریت معیارهایی که یا قواعدی که در عرصه شکلی محاکمه اساس گذاشته شده که همون است که سیستم های حقوق تفتیشی است، سیستم حقوق تفتیشی، سیستم حقوق غیر تفتیشی یا سیستم و یا سیستم های مختلط است. سیستم تفتیشی سیستمی است که بیشتر اجرات و شکل کتبی می باشد و سیستم غیر تفتیشی یا سیستم اتهامی می باشد. سیستم غیر تفتیشی نه، یکی سیستم تفتیشی است، یکی سیستم اتهامی است. سیستم تفتیشی سیستمی است که به شکل اجراتش به شکل کتبی می باشد. سیستم اتهامی سیستمی است که سیستم اجراتش غیر کتبی می باشد و سیستم مختلط است که از هر دو سیستم کتبی و سیستم تفتیشی و سیستم اتهامی گرفته و یک سیستم مختلط جور کرده. بیشتر سیستم های کشورهایی که از سیستم حقوقی کاملا پیروی میکنند مثل انگلستان و مستعمرهای انگلستان که در اون وقت بود، هند و پاکستان در پهلوی ما شما، یا از سیستم اتهامی بیشتر پیروی میکنه اما سیستم تفتیشی هم در اون جا گرفته. افغانستان کشوری است که از سیستم مختلط پیروی میکنه، سیستم اتهامی داره، هم سیستم تفتیشی، هم اجرات مکتبی است، هم سیستم اتهامی داره که بیشتر بحث در سیستم اتهامی سیستم ترافعی بودن است، یعنی دو طرف قضیه در جریان جلسه قضایی کوشش میکنه بالای یکی دیگه رفعت یا بلندی حاصل کنه که وکیل مدافع و څارنوال است و همچنان اجرات به شکل کتبی میباشه. حتی در سیستم اتهامی میگه که قاضی کوری است در بین دو بینا دو طرف قضیه است که مسائل به قاضی تقدیم میکنه و قاضی در روشنی آنها فیصله خود صادر میکنه، یا قاضی جاهلی است در بین دو عاقل که دو طرف قضیه است. به هر صورتش در سیستم های پروسه های حقوق شکلی یا قواعد شکلی عرصه حقوق جزا که قانون اجراات جزایی یا اصول اجراات و محاکمات جزایی است که محصلینی که در پنجه‌های حقوق شرایط تحصیل میکنن من حیث یکی از مضامینی را میخوانند، در 3 مرحله پروسه های تعقیب عدلی را مورد بحث خود قرار میده که پروسه های تعقیب عدلی مرحله کشف جرم است، مرحله تحقیق و تعقیب قضایی است و مرحله محاکماتی است. مرحله کشف جرم چی است، مرحله تحقیق چی است و مرحله محاکماتی چی است؟
سر از این باز بحث‌های میشه که دیگه داشته باشیم. اما در این 3 مرحله که مرحله کشف جرم است، مرحله تحقیق است و مرحله محاکماتی است، ما در اینجا مطابق عنوان خود معیارهای محاکمه عادلانه را مورد بحث خود قرار میدیم. که مرحله کشف جرم که کشف جرم مربوط پلیس است، تحقیق و تعقیب قضایی مربوط څارنوال در سیستم عدلی و قضایی ما است، اما متاسفانه حال یکم متغیر شده. و مرحله محاکماتی که مربوط به پروسه و مراحل محاکمه و محکمه است. در اینجا معیارهای محاکمه عادلانه برای 2 طرف قضیه که مظنون یا متهم است و همچنان جانب دیگهش متضرر یا مجنی علیه است، کدام معیارها را قوانین پیش بینی کرده تا اما اصل کلی که عدالت است او چگونه تحقق پیدا کنند. یک مقوله در عرصه جزایی وجود داشت یا یک ضرب المثل وجود داشت که قرار جایگاه خود من حیث یک اصل حقوقی قرار داده که در قانون اجرات جزایی ما من حیث یک هدف را قرار دادن. او اصلی است که میگه هیچ بیگناه بی موجب مجازات و هیچ گناهکار از چنگال قانون فرار نکند، که هدف اصول اجرات و محاکمات جزایی در این 3 مرحله علمی است که هیچ بیگناه بی موجب مجازات و هیچ گناهکار از چنگال قانون فرار نکند. بنابراین در این 3 مرحله ما باید به حقیقت برسیم و یک محاکمه عادلانه را داشته باشیم. این معیارها در محاکمه عادلانه در این 3 مرحله کدام ها است و فلسفه از این در عدالت جزایی چی است؟ چرا این من حیث یک معیار و قاعده قبول شده؟ ای چی تاثیر پس به مو چرا و چی میره؟ ای چی تاثیر در عرصه عدالت جزایی دارد؟ چرا ما این را من حیث قاعده و من حیث معیار در محاکمه عادلانه یا صفت عادلانه بودن قرار میدیم؟ یک بحث دیگی که از نظر فلسفی در رشته حقوق مورد بحث است، فلسفه ادبیات حقوقی است یا به اصطلاح ترمینولوژی حقوقی است. هر کلمه یا هر واژه‌ای که از نظر حقوقی در ترمینولوژی حقوقی یک جامعه جاگزین میشه دارای مفهوم خود است. هیچگاه ما نمیتونیم از نظر ترمینولوژی حقوقی چیزی که در قانون آمده او را تغییر بدیم. وقتی که او را تغییر بدیم با مفهوم فلسفی ادبیات حقوقی سر نمیخوره. مثلا اگر ما میگیم محاکمه عادلانه، از نظر ادبیات این مضاف و مضاف الیه است. کدام محاکمه؟ محاکمه عادلانه. یعنی اضافت عادلانه بودن به چی شد؟ به محاکمه شد. وقتی که صفت عادلانه را همراهش نداشته باشیم یا اهمی صفت اضافتی را در محاکمه عادلانه از نظر بحث فلسفه ادبیات در زبان دری و یا پشتو ما که به 2 زبان ما قانون نوشته میشه و زبان دری و پشتو است، 2 زبان رسمی ما، وقتی این صفت همراهش نگذاریم ما برداشت کردن نمیتونیم که هدف چی است. چرا محاکمه مطلق میایه و محاکمه در برگیرنده محاکمه ظالمانه هم است، محکمه صحرایی هم است، نامش شنیده باشین، و محکمه عادلانه هم است. وقتی ما این را مشخص میسازیم میگیم محاکمه عادلانه از نظر صفت اضافتی، این را برای ما میرسانه که منتفی میشه محکمه صحرایی و محکمه ظالمانه. بنابراین محکمه کدام محکمه؟ محکمه عادلانه. برای از او یک سلسله معیارات است که در این مرحله اون معیارات باید در پروسه های کشف، تحقیق و تعقیب قضایی و مرحله محاکماتی باید مد نظر گرفته شود تا این صفت که عادلانه است از نظر ترمینولوژی حقوقی بالای از او صدق کنه. وقتی اون معیارها هر کدامش نقض شد ما او را عادلانه گفته نمیتونیم. شما در مطبوعات، در فیسبوک، سوشال میدیا در این روزا در پاکستان یک محاکمه صحرایی را دیده باشید و او را بسیار در سوشال میدیا تا بالا شد که یک دختر یک چند سران قومی و یک چند متنفذ محلی اعدام میکنند. آیا این عادلانه است؟ قطعا عادلانه نیست. قطعا با معیارهای محاکمه عادلانه نیست. ظلم است، جفاست، مخالف احکام شریعت اسلامی، مخالف معیارهای محاکمه عادلانه است. بنابراین از اون لحاظ ما او را محکمه به محکمه صحرایی است و محکمه صحرایی عادلانه بوده نمیتونه. محاکمه ها در معیارها و اصول عادلانه بودن
عادلانه میشه. هر کدام این معیارها را وقتی ما از نظر بعد حقوق اسلام هم مطالعه میکنیم، هر کدام اینها در معیارهای محاکمه عادلانه است. چنانچه کنوانسیون حقوق مدنی و سیاسی در ماده 2 خود میگه که تمام کشورهای متحد این میثاق مکلفند که تمام احکام و معیاراتی که در این کنوانسیون مد نظر گرفته شده او را قطع نظر از تبعیضات جنسی، نژادی، مذهبی این مسائل در جامعه خود تطبیق کنه. فقره 2 میگه کشورهای عضو مکلف است که در قانون اساسی معیارات انعکاس بده و همچنین در سایر قوانین معیارات انعکاس بده. که افغانستان کنوانسیون حقوق مدنی و سیاسی را الحاق کرده و حتی پارلمان افغانستان و شورای ملی افغانستان او را تصویب کرده و من حیث قانون در افغانستان وقت نافذ بود و من حیث یکی از تکالیف دولت افغانستان بود که او را در قوانین خود انعکاس بده. به مو اساس است که ما در فصل 2 قانون اساسی سال 1382 خود این معیارات که حالا ما برای شما عرض میکنیم این معیارات اونجا انعکاس پیدا کرده و تمام اینها بر اساس معیارهای محاکمه عادلانه است و جلوگیری میکنه از محاکم ظالمانه و جلوگیری میکنه از محاکم صحرایی و جلوگیری میکنه از او مسائلی که حتی در محاکم رسمی یک جامعه یا یک کشور تحقق پیدا میکنه، صلاحیت‌های ارگان‌های حراست قانون میبنده و مسئولین نمیتونه از او عدول کنه. هرگاه عدول از او کرد این عملشان فساد اداری است، این عمل مسئولین نقض قانون است. وقتی یک مجرم یا یک کس یا یک متهم ما به میز محاکمه به خاطر نقض قانون میاریم، فلسفه از این است که هر منصوب در سیستم عدلی و قضایی هرگاه خودش قانون نقض میکنه، یک کس را شکنجه میکنه، برای یک کس حقش نمیده، در حالی که خودش هم قانون نقض کرده، خودی هم باید مورد محاکمه قرار بگیره. به او اساس فلسفه عدالتی را ایجاب میکنه که هر کسی که در هر موقف باشه نقض قانون میکنه مورد پیگرد باید قرار بگیره. خب دوستای گرامی، میایم شما میبینید روی اسلاید یک تعداد عکسایی را مشاهده میکنین که پلیس است یک کسی را گرفتار کرده و یا پلیس است در بررسی محل واقع است. یک سلسله حقوقی در مرحله کشفی وجود داره و شما میبینید در روی اسلاید یک چرا هم برش، یک سوایله هم برش گذاشته. ما چند تا را من حیث 3 تایش من حیث همون فلسفه عدالت جزئی ذکر کردیم و دیگرش ان شاء الله در این دیگرانش در جریان بحث خود بر شما ذکر خواهم کرد. اولین معیار محاکمه عادلانه در پروسه کشف جرم گرفتاری باید مستند به دلایل قانونی باشد. هر کسی که گرفتار میشه باید گرفتاری از این مستند به دلایل قانونی باشد. جلوگیری میکنه از گرفتاری های غیر قانونی، توقیف های غیر قانونی. چرا توقیف غیر قانونی، گرفتاری غیر قانونی در قوانین جزایی افغانستان جرم دانسته شده. هیچ منصوب نمیتونه، هیچ شخصی که در عرصه حراست قانون وظیفه داره او نمیتونه خودسرانه کسی را گرفتار کنه. بطور مثال یک کسی در راه تیر میشه، پلیس برش میگه والا خوب جوانی داری، کالای لوکس پوشیدی، خوشم نامد، ما تو را گرفتار میکنم. بنابراین گرفتاری درست نیست، به خاطر که معیارهای محاکمه عادلانه برمیگرده به قواعد حقوقی. ما یک قاعده حقوقی در اصل حقوق اداری داریم که اداره اجراءات خود را باید مطابق احکام قانون بی‌طرفانه و مطابق احکام قانون و به طور بی‌طرفانه باید انجام بده. این اصل در حقوق اداری وجود دارد، چون ارگان کشفی که پلیس است و یا ارگان څارنوالي که تحقیق کننده و تعقیب قضایی است، ارگان محکمه باید اجراءات خود مطابق احکام، هر گرفتاری باید مطابق قانون باشد. هر گرفتاری باید به طور بی‌طرفانه باشد، بدون مسائل نژادی، جنسیتی. این مسائل باید گرفتاری قانونی صورت بگیرد و این متکی به دلایل قانونی باشد. بنابراین چرای این معیار محاکمه عادلانه را برای شما از نظر فلسفی جواب میتم. این فلسفی از این است که جلوگیری از خودسری‌های کسایی که دارای قدرت ادارات دولتی است، دارای قدرت حراست قانون هستند، از صلاحیت خود سوء استفاده نکنه و جلوگیری از سوء استفاده اینها شود. بنابراین به این خاطر گرفتاری باید مستند به دلایل باشد. هرگاه منصوب
کسی را گرفتار کرده باشد و دلایل قانونی وجود نداشته باشد، از سلیقه‌های شخصی خود گرفتار کرده باشد، سوء استفاده از صلاحیت وظیفه‌ای خود کرده و سوء استفاده از صلاحیت وظیفه‌ای جرم فساد اداری است. فساد اداری را فکر نکنین که تنها اختلاس و رشوت است که یک منصوب دولتی اختلاس و رشوت کنه. هر آن نقض قانونی که از آدرس اداره دولتی منصوب دولتی در وقت اجرای وظیفه خود آن را انجام میده و نقض قانون میکنه، جرم فساد اداری است. بنابراین فلسفه عدالتی را ایجاب میکنه که گرفتاری باید مستند به دلیل باشه تا جلوگیری از سوء استفاده شود. معیار دومی، در صورت گرفتاری اگر کسی را گرفتار هم میکنه مستند به دلایل هم باشه، یک شخصی که گرفتار میشه و مستند به دلایل باشه، این شخص که گرفتار میشه باید به خانواده شخص گرفتار شده پلیس در 24 ساعت باید اطلاع بده. در این هدف چی است؟ چرا این اصل و این معیار و این قاعده حقوقی در محاکم عادلانه مد نظر گرفته شده؟ پس جواب به چرا میدیم؟ تا جلوگیری از این کنه که خانواده همی شخص در حالت لادرکی و مفقودیت ازی در تشویش نشد. همی شخص شب به خانه نامد. آیا این شخص موتر زد؟ این شخص کسی اختطاف کرد؟ این چی شد؟ کلگی در تشویش میشه. اما اگر ارگان وراثت قانون او را گرفتار کرده باشه، مستند به دلیل قانونی او را گرفتار کرده باشه، در صورت ارتکاب جرم گرفتار کرده باشه، دلایل کافی هم مبنی بر گرفتاری از وجود داشته باشه، خانواده تسکین میشه که اون پلیس در حوزه پلیس این شخص از یاد قماندانی امنیه است، بنا نه اختطاف شده نه موتری را زده. از یک سو فلسفیش این است که باید به خانوادهش چرا اطلاع داده شد؟ به خاطر ازی که جلوگیری از لادرکی و مفقودیت ازی شود و رفع تشویش خانوادهش شود. و همچنان بعض قواعد حقوقی است. هرگاه کسی را اداره حراست قانون یا ارگانهای کشفی گرفتار کنه، 3 4 ماه 7 ماه تا 1 سال تا 2 سال مفقود باشه، حتی همین رقم وقایع هم ما در جامعه خود داشتیم، متاسفانه هم در دوره جمهوریت داشتیم، هم حال داریم که بیخی لادرک است، سر و درکش معلوم نیست. همین لادرکی از این بعض قواعد حقوقی دیگر را نقض میکنه. او قواعد حقوقی چی است؟ قواعد حقوقی که در اسم مفقود است. مثلا شخص مرده و زندهش معلوم نیست و او را ارگان حراست قانون هم افشا نمیکنه که پیش ما تحت توقیف یا تحت نظارت است. احکام مفقود اموالی از این چگونه سرپرستی شود؟ این یک تجارت داشت، یک مال داشت، ملکیت داشت و ملکیت از این خب به یغما میره. یک جای یک دکان و کاروبار داشت که اون کاروبار از او چطور میشه؟ خانمی از این چی کنه؟ نفقه عیال از این چطور شود؟ این مسائل تمامش در بحث قواعد حقوقی میاد. بنابراین از اون لحاظ ما به چرای فلسفه معیار محاکمه عادلانه که گرفتاری باید مستند به دلایل باشه جواب میدیم، به خاطر ازی که تشویش خانوادهش رفع شد. قواعد حقوقی که در عرصه شخص مفقود است، مفقود باید تطبیق نشه، به خاطر که شخص معلوم الحال است و در نظارتخانه و توقیف است. و دیگر معیارهای محاکمه عادلانه که بعداً بحث میکنیم او درست صورت بگیره، باید در وقت معین به محکمه حاضر شود، تثبیت اتهامی ازش شود، اگر ثابت شد بالای مجازاتش تعیین شود، انتظار به محکمه زیاد گذاشته نشه. از او خاطر در معیارهای محاکمه عادلانه و چرای فلسفی از جواب میدیم که چرا گرفتاری باید به خانواده ازی اطلاع داده شود. و همچنان اصل دیگه یا معیار دیگه در محاکمه عادلانه است دانستن جرم نسبت داده شده. کسی که گرفتار میشه در صورت گرفتاریش پلیس باید برش بگه که تو را به اینی دلایل قانونی و به اینی مدارک اثباتی که ما به دست آوردیم شما گرفتار میشین و نسبت جرمی که برای شما داده شده اینی جرم است. مثلا سیفی که از او سرقت صورت گرفته و یا دکانی که از او سرقت صورت گرفته، در اونجا نشان انگشت شما دریافت شده، پل پای شما دریافت شده که تمامش آثار مادی جرم است. در اونجا کمره که نصب شده بود تصویر شما را نشان میده که شما قفل دکان مشکنانین یا قفل سیف مشکنانین و از اونجا اموال به اغما میبرین. به این دلایل ما شما را گرفتار میکنیم و این دلایلی است و نسبت جرمی را که برای شما میتونیم جرم سرقت است. بنابراین در این صورت این نسبت جرم برای ازی میده. در اینجا چرای فلسفی از این چطور جواب میدید؟ از نظر فلسفی چرا این معیار مد نظر گرفته شده که متهم یا مظنون باید
جرمی که به این نسبت داده شده ای را باید بفهمه. مثلا یک چیزی را برش بگوید که شما مستری موتر هستین، پلاس یا پیچکشی که در دکان شما به کار برده میشه، این پلاس یا پیچکش در وقتی که قفل میداش یا چکشی که در ورکشاپ شما به کار برده میشه، در دکانی که سرقت شده قفل توسط از اون میده شده. این شخصی که گرفتار میشه این میفهمه آنان اگر به پلیس دلایل مستند داشته باشه برای دفع اتهام در جریان گرفتاری خود، برش میگه که ما هم به پلیس اطلاع دادیم، دکان مستری خانه ما هم قفلش میده شده و سرقت شده، اجناس از اونجا برده شده. بنان پلیس وقتی پلیس که با دیگه همکارای خود چی میکنه در ارتباط میشه، میگه واقعا دکان ازی هم به سرقت بود. بنان دفع اتهام شد. در اون بعد به مرحله گرفتاری از این مستند به دلایل نشد. بنان با چرای فلسفی جواب میتیم، چون امو بحثی که یا اصلی که در اول ذکر کنه که یک بیگناه بی موجب مجازات و هیچ گناهکار از چنگال قانون فرار نکنه. و این به این عنوان نیست که پلیس پشت از زیر ایرا بده. ممکن یک زمینه سازی کرده اما پلیس تحت کشف خود و تحت پروسه کشفی خود را داره، اما در اینجا چون ای از دانستن جرم نسبت داده شده با خبر شد، در این مرحله گرفتاری ازی جایز نیست، چون دکان ازی هم به سرقت رفته. یعنی تمام فرضیه های را که طرح میکنیم به عمق فلسفی معیار محاکمه عادلانه ما را برمیگردونه. انشالله بحث های مرا دارین، ما به سلایت رفتین همکارای محترم که ما در کمره معلوم میشم یا نمیشم که تو نشه که من بحث ادامه بتون به ادامه بتون در آخر بحث ختم شده باشه، سیمینار ختم شده باشه و من خبر نباشم که سیمینار صدا نداشته باشه، یا انشالله صدا داره. جناب رئیس صاحب کو خنده کردن در کمره. صدای تو داریم دکتر صاحب. دکتر صاحب صدای تو از پیش برید. خط شدم. بله دکتر صاحب، ما صدایتان نداریم، بفرمایید شما. خیلی عالی پیش میریم. مایکتان خاموش است دکتر صاحب. مایکتان خاموش است دکتر صاحب. اگر امر لطف کنین باز کنین، بعد از او سخنانتان ادامه. من که میگه پیاد کردم سیستم ما کدام اپلیکیشن چی داد و که کلیک کردم برآمدم، خوب شد سرش خبر شدم. خوب شد یک تفریح هم برای دوستا شده. خدا کنه که باش مسئله تا بیارم کارهای محترم و مسئولین گرامی که خوب شد که سیستم فهمیدم که و برای من یک چیزی را نشان دادن. خب انشاءالله هستم. معاونت صاحب، رئیس. بله دکتر صاحب بفرمایید. بله دکتر صاحب صدا شما داد. بسیار میبخشید. خب دیگر معیار محاکمه عادلانه مسئولیت از توهین و تحقیر و شکنجه و احترام به کرامت انسانی است. در مرحله گرفتاری، تحقیق و محاکمه در هر سه مرحله شخص ارگان‌های حراست قانون حق ندارند شخص گرفتار شده را توهین کنند، تحقیر کنند، شکنجه کنند و به کرامت انسانی از او صدمه برسانند. و این به خاطر است که چرای فلسفی از این چی است؟ چرای فلسفی از این بسیار بحث بسیار عمیق داره. و بحث عمیقی است که ارتباط به قاعده حقوقی داره. و قاعده حقوقی تناسب جرم و جزا است. شخص باید متناسب جرمش ما مجازات کنیم و تناسب جرمش در قانون پیش بینی شده. مثلا یک کس سرقت کرده، اگر در احوال مشدده باشه، مخففه باشه، جزایش در قانون معین است. اونمو جزای معین باید برش داده شود، نه اضافه از او جزا. هرگاه اضافه از او را جزا میتیم، مثلا در مرحله کشفی او را شکنجه میکنیم، به احترامی برش خودش در نفسش یک جزا است. و این جزا یک لحظه میباشین چی شد؟ باش که یک چارچر تلفن است، دخترم درس
داره و دکتر کریزی چهار کار داشت. بسیار میبخشیم. خب زیادت جزا میه. هرگاه یک کسی در مرحله کشف و محاکمه و تحقیق توهین شده باشه، شکنجه شده باشه، لط و کوب شده باشه و قاضی هم بالای از او 3 سال حکم کنه و او حکم قانون پیش بینی کرده باشه، امو 3 سال اضافه 3 سالی مجازات دید. شکنجه جزای اضافی، توهین و تحقیر جزای اضافی، نقض کرامت انسانی جزای اضافی. این جزای اضافی را قانون پیش بینی نکرده. وقتی که قانون پیش بینی نکرده برمیگردیم به این که معیار محاکمه عادلانه نشد، بلکه محاکمه چی شد؟ ظالمانه شد. شخص متناسب جرمش مجازات نشد. بنابراین به چرای فلسفیش قاعده حقوقی جواب میده که تناسب جرم و جزا باشه، جزا باید متناسب جرم باشه. از اون خاطر این معیار در محاکمه عادلانه پیش بینی شده. حق دیگی حق حضور مظنون یا متهم و یا وکیل مدافع و در جریان تالاشی منزل است. یک کسی که در جریان کشف جرم گرفتار شده باشه و یا در جریان تحقیق څارنوال هدایت داده باشه که خانه از ایران تالاشی کنیم که بعضی آثار مکونی جرم یا مدارک اثباتی جرم در خانه خود دیر مخفی کرده و اجازه محکمه را مبنی بر تالاشیش گرفته باشه، امی خانه از این که تالاشی میشه باید خود مظنون یا متهم وجود داشته باشه. اگه او نباشه نماینده قانونیش که وکیل مدافع است وجود داشته باشه. به خاطر که خانه از این در غیاب از این باید تالاشی نشه یا نماینده قانونیش. چرای حقوقی از این است که نشه که بالای از این بعضی توطئه ها و دسیسه ها جور شده باشه. مثل هم پلیس یک کشور بود میگه 400 جیب در دست خود میگرفت، مهاجر بیچاره را که تالاشی میکرد بازو 400 جیبش میمانه، این 400 جیبت برآمد در جریان تالاشی، باز از او پول میگرفت. اما مواد مخدر یا بعض مسائل امی خود ارگانهای حراست قانون بر مبنای فساد از کسی چیزی نگرفته باشه و در خانه از او جابجا نکنه و بعدا بازو رو بکشه بگه که این از خانه از این به دست آمد و غیر قانونی و غیر عادلانه این محاکمه شد. بنابراین چرای فلسفی از این است که عدالت ایجاد میکنه. در تمام این چرای فلسفی ایجاب عدالت باید بگیم. عدالت ایجاب میکنه که در تالاشی منزلش خودش یا نماینده قانونیش باید حضور داشته باشه تا نسبت‌های غیر اصولی و غیر حقوقی و غیر قانونی بر ازی داده نشه. یا موادی که از خانه ازی به دست میاد، مثلا پودر سلفر است. دوستان شما خوانده بودید در علم کیمیا که سلفر یک ماده کیمیایی است. ما او را در خصوصا در تاکستان‌های خود در سمت شمال و در مناطقی که تاکستان داریم یا تاک داریم یا انگور داریم، باغ‌های انگور داریم، سلفر به خاطر باغبانا به خاطر چی استفاده میکنه؟ تاکای خود استفاده میکنه که تاک مرض نکنه و درخت تاک مرض نکنه. سلفر از خانهش کشیده باشه باز دیگر رو سر مواد مخدر رو حساب کنه، او رو چین کنه. بدن چیزی که در منزل به وجود میاد، در منزل شخص در جریان تالاشی او مورلاک میشه، او نشانی میشه، او وکیل مدافع، وکیل گذر، مولای امام مسجد، وکیل و ملک قریه یا باید حضور داشته باشه، دوسیه همسایه وجود داشته باشه تا بعد اون تغییر داده نشه. امضای کسایی که در تالاشی اشتراک کرده دو امضا میکنه، محضری که ترتیب میشه، دو محضر کلی شاهدا و خود مظنون یا امضا میکنه تا اون ماده باز تغییر نخوره. تمامش به چرای فلسفی از ایجاب میاد. حق دیگه حق استفاده از حق سکوت است. حق استفاده از حق سکوت هم یکی از حقوقی است که در جریان مراحل سیگانه برای مظنون متهم داده میشه. یعنی هیچ شخص مجبور و مکلف به این نمیشه که سر خود شهادت بده. این جلوگیری از مچرای فلسفی میکنه که شخص باید شکنجه نشه، شکل اغوا کننده از او تحقیق گرفته نشه. ما در شیوه های استنتاق که یک بحث بسیار وسیع در ارگان‌های کشفی وجود داره، پلیسی که جرم کشف میکنه یا استنتاق میکنه، در بحث استنتاق یک بحث بسیار عمده وجود داره که او بحث استنتاق مشروع است یا تحقیق مشروع است. استنتاق مشروع را میگه که با وسایل فریبکارانه باید پلیس متوسل نشه، شخص فریب نده، شکنجه نکنه، اعتراف از این را به شکنجه و یا به وسایل فریبکارانه نگیره. حتی خوابای مغناطیسی که از نظر روانشناسی فعلا وجود داره معاینه صاحب است، یک شخص را تحت سوالات قرار میده، این را به همون خوابای مغناطیسی میبره. این منایس وسیله اثبات فعلا در قوانین پیش بینی نشده و یک وسیله غیر مشروع است.
که او را تحت همون سوالات قرار میده و از نظر روانی را به یک حالت مدهوشی میبره و این بعضی مسائل را بازگو میکنه. همین من حیث وسیله اثبات نیست. چرا؟ یک نوع غیر مشروع است. ممکن یک شخص تشوشات روحی داشته باشه، این تشوشات روحی خود برملا بسازه، یا خواب دیده باشه و خواب خود برملا بسازه، یا مثلا معاینات چی از سرم نامش یادم رفت، حال اگه دوستان یادش باشه، در تمام همی ضربان قلبی که وجود داره اونجا حاله ها را نصب میکنه، دستگاه دروغ سنج برش نصب میکنه، از او سوالا میکنه و او سوالا را او ضربان قلبی از او اگر به طرف صحیح و غلط رفت باز او را ما محاکمه کنیم. این من حیث وسیله اثبات نیست، به خاطر که معیارهای محاکمه عادلانه در این صورت گرفته نمیتونه. یک کسی از نظر روانی یک شخص تشویشی است، یک شخص به اصطلاح ما شما ورخطا است، یک شخص چی است احساساتی است، یک سوال که از پیش کنی ورخطا میشه، سرخ میگرده و یک نوع تشوشات برش رخ میده. این من حیث وسیله اثبات نیست. از او خاطر استفاده از حق سکوت برش اجازه داده شده و همچنان استفاده از حق سکوت در قواعد فقهی هم وجود داره. قاعده فقهی وجود داره میگه که در مسائل فقهی لا ينسب الى الساکت قول ولكن السکوت فی معرض الحاجه بیان. میگه نسبت داده نمیشه برای شخصی که سکوت کرده یک چیزی را. کسی که سکوت کرده اگر در صورت اتهام هم سوال برش توجیه شده سکوت کنه، ما نسبت داده به این نمیتونیم که از چالاکی سکوت گرمی ای تو چوتار هستی والا تو رو من خوب مشناسم، این جرم کردی از او خاطر حال خودت چوب گرفتی، بنانی را نسبت داده نمیتونیم. چرا قاعده فقهی میگه که برای کسی که سکوت میکنه نسبت چیز داده نمیشه. لیکن سکوت در حالت ضرورت بیان است. او در کدام حالت سکوت در حالت ضرورت بیان است که فقها او را بیان کرده. شما شنیده باشین دختر نکاح برش توجیه میشه ایجاب و قبول و این دختر سکوت میکنه یا خنده میکنه یا گریه میکنه، این به معنای رضایت است که فقها میگه سکوتش به معنای رضایت است. از شرم جواب نمیده برای قبولی. این سکوت صرف در این مورد، در مورد بیان و داستان موارد در مسائل جزایی مورد بیان نیست. و همچنان دیگه حق داشتن وکیل مدافع یا مساعد حقوقی. حق داشتن وکیل مدافع یکی از حقوق برازنده در عدالت جزایی است که یک شخص باید وکیل مدافع داشته. اگر توان مالی نداشت از جانب دولت برش مساعد حقوقی تعیین شود. این در شرایط عدالت جزایی یا فلسفه عدالت جزایی چی نقش دارد؟ شما ببینید یک طرف قضیه وقتی ما ترازوی عدالت میگیم که در حالت استوا قرار داشته باشه و در حالت استوا هر دو طرف قضیه از نظر علمی، از نظر جرارت لفظی، از نظر فهم حقوقی باید علی سویه باشه. شما فکر کنین یک طرف قضیه څارنوال است، څارنوال فهم حقوقی داره، حمایت دولتی داره، منصوب دولتی است، با مو استقلالیت مسلکی خود میای به محکمه علیه مظنون و متهم اقامه دعوا میکنه و یا تحقیق میکنه. جانب دیگه اگر متهم باشه، اگرچه یک حقوقدان هم متهم شود، لیکن امی خود فضای اتهام یا فضای سلب آزادی جرأتی از این سلب میکنه. باید یک کسی باشه در مقابل از نظر فلسفه عدالت جزایی که دارای فهم حقوقی باشه و دارای استقلالیت مسلکی باشه. او کی است؟ وکیل مدافع است. بنابراین تا وقت توازن عدالت، توازن دو طرف محکمه با هم برابر شود و هیچگاه یک طرف بالای طرف دیگه غالب نباشه و پروسه محاکمه و پروسه تحقیق میره میگه که وکیل مدافع باید وجود داشته باشه با استقلالیت مسلکی خود، دارای مسئولیت وظیفوی خود، چون وکیل مدافع دارای مسئولیت وظیفوی است، چنانچه څارنوال دارای مسئولیت وظیفوی است، با استقلالیت مسلکی خود دفاع کنه تا عدالت تحقق پیدا کنه. تو نشه که ما یک طرف امتیاز بتیم و تبارز بتیم و طرف دیگر که از نظارتخانه یا توقیفخانه او را میاریم و در توقیف هم است و در پیشروی قاضی استاد میکنیم، او بیچاره میترسام و تحت اتهام قرار گرفته باشه و او مورد محاکمه قرار. عدالت ایجاب نمیکنه. ایجاب چی نمیکنه که کسی مانند څارنوال دارای فهم حقوقی و دارای استقلالیت مسلکی خود، دارای مسئولیت مسلکی در مقابل از استاد شود و با استقلالیت خود دفاع کنه. اگر فکر کنید څارنوال یک چشم سر متهم بکشه، متهم بیچاره دیگه باز جرأت پیدا نمیکنه. اما وکیل مدافع اجازه نمیده برای څارنوال، حتی در مرحله کشف جرم برای پلیس اجازه نمیده.
تمام تضمین‌هایی که در پروسه محاکمه عادلانه است. وکیل مدافع در حقیقت نظارت کننده حقوق قانونی البته حقوق قانونی مظنون و متهم در پروسه عدالت جزایی است و این جواب برای چرای فلسفی این قاعده یا این معیار است که داشتن وکیل مدافع باید باشد. دیگه حق داشتن ترجمان. مظنون متهم اگر به زبانی که محکمه دایر میشه و یا تحقیق دایر میشه به این زبان نمیفهمه، دولت مجبور و مکلف است که برش ترجمان تعیین کنه. چرا اگر او با چرای فلسفی از این چی است که به او زبان نمیفهم محکمه از او را کنیم، باز هم عدالت تحقق پیدا نمیکنه. وقتی که عدالت تحقق پیدا نکرد ما او را معیار محاکمه عادلانه گفته نمیتونیم. او ظالمانه است چون او به او زبان نمیفهمه، برای از او باید ترجمان تعیین شود. دیگه حقی است در شما ببینید تصویری هم که مرحله تحقیق از یک طرف متهم شده دیگه طرف سارنوال که خودم برش تو کرده و نشان میده که سوالا را جواب بده. اگرچه تصویر یک چی را میبینین، زولانه را میبینین یا دستبند هم میبینین اونجا. وقتی که به جریان تحقیق شخص حاضر میشه به جریان محکمه زولانه و دستبند باید نباشه، آزاد بشینه و آزاد جوابات ارائه کنه با حضور وکیل مدافع. اگر توان نداشته باشه برش وکیل مدافع رایگان که مساعد حقوقی است این شما. دیگه حق اظهار در مورد اسناد و مدارک به دست آمده، چیزی که به دست آمده و علیه ازی من حیث دلیل الزام قرار میگیره که او اسناد باشه یا مدارک اثباتی که پله پای است، امو نوار فیلم است یا نشان انگشت است، این باید در مورد ازی مظنون متهم حق داره که اظهار نظر کنه. مثلا همین چکش و پیچکش گفتیم که از دکان مستری سرقت برده شده و یا برده نشده، حق داره که او چیزها از جانب پلیس ضبط شده باشه و من حیث دلیل الزام علیه ازی قرار بگه حق داره که دفع کنه، ایره اظهار نظر کنه که دکان ما هم به سرقت رفته. و یا موتر که دو مواد مخدر به دست آمده، این من حیث مدرک اثباتی است. این موتر در نام یک کس ثبت است و این شخصی که در ترافیک میره پلیس کشف میکنه این مواد مخدر و شخصی که فاعل است فرار میکنه، موتر به دست میاد. وقتی موتر سلسلهش پیدا میکنه از ترافیک پیدا میکنه که مالکیت کی است. او مالک وقتی که جلب میکنه برای از اون میگه که اینی موتر تو در اینی ساحه مواد مخدر به دست ما تو فرار کرده بودی. این برایش اسناد ارائه میکنه که 1 ماه پیش یا 2 ماه پیش این موتر ما به سرقت برده شده، ما به پلیس ثبت کردیم. بنابراین هر چیزتان که سرقت میشه پیشش به پلیس اطلاع بدید. ممکن اون چیز سرقت شده بعدا من حیث وسیله از جانب باندهای مافیایی یا جرایم باندیتیزم مورد استفاده قرار بگیره و برای شما دردسر ایجاد کنه. بنابراین بچرای ازی چرا جواب میتیم؟ به خاطر ازی که امی عدالت ایجاب ازی رو میکنه که اون چیزایی که به دست آمده او باید جانب مظنون متهم حق ردی از او را داره که نسبتش به من نیست، یا ما این را فروختیم 2 ماه پیش فروختیم، اینی اسناد فروشش، این مسائل کلیش. این در صفحه تحقیق و یا کشف جرم در حقیقت یابی چی میکنن؟ کمک میکنن. چیزی که دوستا از نظر فلسفی ادبی یا ادبیات فلسفی یا ترمینولوژی حقوقی باز هم به او اشاره میکنم که ارتباط علم حقوق با علم ادبیات هم است. واژه‌های ادبی را یا ترمینولوژی ادبی را که از علم ادبیات ما نگیریم و در قانون جاگزین نسازیم، متن قانون چگونه جور کنیم، اصطلاح را چگونه به وجود ترتیب کنیم، مضاف چطور بیاریم، مضاف الیه را چطور بیاریم، صفت را چطور بیاریم، قید را چطور بیاریم، حتی معانی حروف که در است، با است، اینی حروف است، یا است، اینی حروف چگونه در قانون جاگزین بسازیم. تا ادبیات نفهمیم، ترمینولوژی حقوقی را بر مبنای ادبیات نفهمیم، ما نمیتونیم قانون را درست بگذاریم و درست قانون را تدوین کنیم. و بعد از اون من حیث حقوقدان وقتی قانون میخوانیم به ادبیات که به 2 زبان قانون ما ترتیب شده که به زبان دری و پشتو است، ما قواعد دستور زبان دری و پشتو رو نفهمیم، قانون را درست برای خود تفسیر کردن نمیتونیم، برداشت از قانون کردن نمیتونیم. بنابراین برای حقوقدان یک چیزی بسیار مهمی است که ادبیات هم باید بفهمیم و از مو خاطر میتونه خوبتر چی کنه. و این موضوع رو به این خاطر اشاره کردم، تحقیق زیاد گفتم. ببینین یکی واقعیت است، یکی حقیقت است و یکی تحقیق است. این 3 اصطلاح چگونه با هم ربط داره از نظر ادبیات حقوقی.
ما یک اصطلاح داریم در حقوق، میگه حقوق بازی با کلمات است. همین برمیگرده به ادبیات حقوقی. وقتی علم ادبیات نفهمیدیم ما حقوق درست نمیفهمیم، بازی با کلمات درست کردن نمیتونیم. شما ببینید واقعیت تا حقیقت فرق داره. واقعیت یک چیزی واقع شده که ما در مسائل جزایی او را قضیه میگیم. قضیه واقع شده، این واقعیت است که یک قضیه واقع شده. امیر در جریان تحقیق ما ثابت میسازیم که امی واقع شده یا نشده، امی واقعیت تحقق پیدا کرده یا نکرده. ممکن یک کس فوت کرده باشه، در یک جای افتیده باشه، ما این واقعه را ثبت میکنیم، منایسی پلیس میبریم در طب عدلی تا این تحقیقات شده. یک وقتی ثابت میشه که این کسی خفه کرده به قتل رسانده، بنان پشت فاعل از این میگردیم، بنان واقعه جرمی شد. پشت چی میگردیم؟ بعد از واقعیت میریم به حقیقت که کی را انجام داده، چی رقم انجام داده، توسط چی انجام داده، چی گونه ای را خفه کرده. این میریم به حقیقت. حقیقت یابی را توسط چی میکنیم؟ توسط تحقیق میکنیم. و خود واژه تحقیق از نظر چون بیشتر مصطلحات حقوقی ما مبنای عربی داره، زبان عربی تحقیق خودش کلمه عربی است و در زبان دری و پشتو ما شما زیادی را استعمال میکنیم. خود کلمه تحقیق از باب تفعیل است. خاصیت باب تفعیلی است که عمیق یک چیز را پیدا کردن. ما این مرحله را تحقیق به این خاطر گذاشتیم که از نظر فلسفی ادبی باید حقیقت عمیق پیدا کنیم. سرسری نه که پلیس و سارنوال سرسری یک چیز را بررسی کنه و دوسیه را بسته کنه در گردن قاضی بزنه. نه، تحقیق عمیق حقیقت پیدا کردن. بینان واقعه، حقیقت و تحقیق هر کدامش یک مرحله است، یکی بر دیگه میره. بنان تمامی میارات پس برمیگرده به فلسفه عدالت جزایی. تمامی مسائلی که ما بحث میکنم برمیگرده به فلسفه ادبیات. چرا این اصطلاح رو گذاشتیم تحقیق گذاشتیم؟ ما مثلا اصطلاح دیگه داریم تفتیش هم از باب تفعیل است. عمیق یک چیزی رو بررسی کردن، یعنی با عمق موضوع رسیدن. وقتی عمق موضوع میگیم میریم به فلسفه. چرا خود بحث فلسفی یا فلسفه، علم فلسفه بررسی عمیق یک موضوع است. خب میشه که یکی از سمینارها داشته باشیم ارتباط علم حقوق با علم ادبیات، خصوصا واژه‌های حقوقی چگونه گذاشته میشه، چگونه در یک قانون، حتی علامه‌گذاری در قانون چگونه علامه‌گذاری کنیم، نقطه را در کجا بانیم، ویرگول را در کجا بانیم، کامه را در کجا بگذاریم، ندایه حتی یگان وقت فقرات چگونه جا بذاریم، حتی خود انشاء یک قانون چگونه، املا و انشاء قانون چگونه مد نظر بگیریم. چرا یک کلمه حتی درست در قانون جابجا نشه، حتی اما علامه‌ای که از نظر انشایی ما در دستور زبان رایج داریم او درست علامه گذاری نشه، تغییر معنا میاد. حرفی که معانی داره، یعنی یکی حروف الف ب ت س، یکی بعضی حروفی است که من حیث فعل و اسم و حرف داریم. هرگاه او حرف درست در قانون، در متن قانون جاگذاری نشه، مفهوم متغیر میشه. مثلا یا حرف مانعت الجمع است، حکم ما قبل از ما بعد جدا میسازه. مثلا میگیم یا احمد یا محمود، این چگونه در کجا جاگذاری شده؟ یا یگان جای در قانون داریم و یا و یا و برای عطف است، هم یا برای مانعت الجمع است. این دو حرف که در قانون میاد در یک جای چگونه از او باید ما برداشت کنیم. تمام این مباحث دارن که میشه در یکی از سمینارهایی را هم در آینده ها داشته باشیم. بدن وقتی بحث از تحقیق زیاد کردیم، عمیق یک حقیقت پیدا کردن به اساس واقعی که واقع شده یا قضیه که واقع شده، بوده بجز از بحث معیارهای محاکمه عادلانه از دیگر طریق ما به دست آورده نمیتونیم. از او خاطر ما بر معیارهای محاکمه عادلانه به بحث فلسفی و چرای این موضوع برمیگردیم. حق اعتراض بالای اجراعات مامورین کشفی. حق داره مظنون متهم بالای اجراعات مامورین کشفی که خلاف قانون انجام داده باشه اعتراض کنه و چرای از این است که سوء استفاده نشه که بحث کردیم. حق مسئولیت مواصلات و مکالمات با وکیل مدافع. مظنون متهم حق داره که با وکیل مدافع خود مراسلات و مکاتبات داشته باشه. از تعرض مسئول است. هیچ کسی حق نداره که
ایره جستجو کنه. تلفنی که با وکیل مدافع خود میکنه، ارگانهای کشفی نمیتونه او را به استراق سمع بگذاره، یعنی او را ضبط و ثبت کنه. این حق نداره، این حق مسئولیتش است. چرای فلسفی از چی است؟ چرای فلسفی از است که خود وکالت یک مسلک اعتمادی است. این مسلک بر اثر اعتماد است. موکل بالای وکیل خود اعتماد میکنه، یک عقد میبنده. وقتی که در قانون برای از این اجازه بدیم که مواصلات باید ضبط شود و ثبت شود و مورد تفتیش قرار بگیره، اعتبار بالای مسلک صورت نمیگیره و این مسلک به اعتبار میشه و چرای فلسفی شنی است. حق رد وکیل مدافع، اهل خبره و څارنوال و قاضی. مظنون متهم حق داره که وکیل مدافع و اهل خبره و څارنوال و قاضی را رد کنه. چگونه رد کنه؟ مثلا همین وکیل مدافع که برای ما تعیین شده از جانب دولت، این یک وقت ما واضی یک جنگ کرده بودیم، ما واضی یک خصومت داریم. اهل خبره که دکتر صاحب طب عدلی که سر از این موضوع نظر میده، ما واضی اودرزادگی داریم. میبخشید، ما واضی سر پلوان بسیار جنگا و دعوا کردیم، سر یک زمین زیاد دعوا کردیم. یا جمله البته رد قانونی باشه که همین خصومت ها رو نشان میده. څارنوال قاضی هم حاضر کرد. این قاضی حق نداره قضیه من رسیدگی کنه، به خاطر که ما از یک دشمنی داشتیم، یک مخاصمت داشتیم، یک جنجال داشتیم و څارنوال هم حاضر کرد. بنابراین چرای فلسفی از این است که پس برمیگردیم به این که عدالت در صورت خصومت بالای امی اشخاص، امرای امی اشخاص از مظنون متهم وجود داشته باشه، عدالت درست تحقق پیدا نمیکنه. ممکن این اشخاص چون انسان هستند از او خصومت خود سوء استفاده کنه و علیه تصمیم غیر عادلانه بگیره. حق رسیدگی قضیه در میاد قانونی یکی از حقوق دیگه در میاد محاکمه عادلانه، حق رسیدگی در میاد قانونی است. برمیگرده به قاعده حقوقی که تناسب جرم و جزاست، جزا باید متناسب جرم باشه. به طور مثال میادهایی که در مرحله کشف جرم، تحقیق و محاکمه در قوانین تسجیل پیدا کرده به این عنوان است که یک شخص زود تعیین سرنوشت شود. و چرای فلسفی از این چی است؟ چرای فلسفی از این است که متناسب با جرمش باید شخص مجازات شود. هرگاه یک شخص زیاد 2 سال 3 سال 4 سال به تعیین سرنوشت محاکمه خود انتظار داشته باشه، خود همین انتظار یک نوع جزاست. بنا زیادت سر جزا آمد که در حالی که جزایی میبینه که قانون برای او تصریح نکرده. و یا هرگاه براءت حاصل کنه از جزا مبری شود که یعنی جرمی نکرده، پس جبران خساری از این، سلب آزادی از این که صورت گرفته هیچ تو نشه، جبران خساری از این چقدر روزانه عایب داشته، یکی از حقوق از این جبران خساره است. دولت باز یک هزینه بسیار بزرگ را باید برای این بده. این خود تکافؤ کرده میتونیم، اما وقت عمر خود که در توقیف خانه سپری کرده و دوباره برش اعاده نمیشه. از او خاطر چرای فلسفی از این است که یک میاد را که قانون میگذاره در اون میاد باید قضیه از رسیدگی شود. از او اضافه دیگه حق نداره دولت که یک شخص امتداد بده. سالهای سال قضیه در روی میز قاضی و څارنوال گذاشته شده باشه. حق دسترسی به اسناد و اوراق دوسیه، یکی از حقوق دیگه است که اسناد و اوراق دوسیه که علیه از این ترتیب شده علیه مظنون متهم به او دسترسی داشته باشد تا امکان دفاع برای از این مساعد شود و وکیل مدافعش هم به او اسناد دسترسی داشته باشد و اگر دسترسی نداشته باشه خود دفاع کردن نمیتونه کدام دلیل علیه ما قرار گرفته. دیگه حق جلوگیری از توقیف خودسرانه و خواستار جبران خساره. توقیف‌های خودسرانه جایز نیست. توقیف هم مستند به دلایل باید باشد و هرگاه از توقیف رها میشه و براءت حاصل میکنه و جرم نسبت داده شده علیه ازی ثابت نمیشه، دولت مکلف است که برای ازی جبران خساره باید بده. این از حقوق میارهای محاکمه. چرا عدالت ایجاب ازی میکنه که کسی بدون موجب سرگردان شده باشه، از تجارت و کاروبار رفته باشه و خصوصا سلب آزادی شده باشه، عدالت ایجاب میکنه که وقتی براءت از محکمه میگیره جرم علیه ثابت نمیشه، جبران خساره شد. حق ارائه اسناد و مدارک و شهود نفی. حق داره که خود مظنون متهم هم یک سلسله اسناد را برای دفع خود به محکمه ارائه کنه و یا شهود نفی. مثلا یک طرف څارنوال شهود اثبات علیهش اقامه میکنه که امی احمد ولد محمود در اینی قضیه در اینی وقتی اینی سرقت صورت گرفته توسط ازی صورت گرفته، در حالی که این شهود میاره که ما امی رقم نفر دیدیم، اینی رقم کالا را پوشیده و شاهدا شهادت میکنه و در تاریکی شب ما ایره دیدیم و لباس شمامی جمپر که پوشیده امی جمپر و امی کالا ازی است. یک کسی بسیار جرار و چالاک است، یک سارق امو رقم کالا میپوشه، امو رقم خدا جور میکنه، میره در تاریکی شب سرقت میکنه، شهود در تاریکی شب سر ازی شهادت میکنه. این حق داره که شهود نفی را مراعات کنه که نه قاضی سه
ما دمی تایم کیا میگه دمی وقت شب دمی تایم کیا میگه ما در سالن هتل اورانوس بودم، عروسی اینی دوست ما بود، یک نفر شاهد نه 15-20 نفر شاهد دارم که من کتیزیا در محفل عروسی بودم. یه حقش است، اما که بررسی از این موضوع میشه به قاضی ارتباط میگیره که قاضی کدام را قبول میکنه نسبت به امو دلایل قانونی و حقوقی و خبره و فهم قاضی بازو مربوط به قاضی است، اما حق داره که شهود ارائه کنه و بعد از اون ترافعی بودن میشه که هر دو طرف قاضی ارزیابی میکنه، هر کدام که بر حق بود فیصله خود از سر از ساده دیگه حق جرح شهود دارد. جرح به معنای زخم است و این در اصطلاحات حقوقی ما استعمال میشه. جرح شهود یعنی شاهد از زخمی میسازه. مظنون متهم میگه امی احمد سر ما شهادت میده، قاضی صاحب برین در حوزه پلیس ببینین ما وزی یک جنگ کرده بودیم و خب یکی دیگر علت کرده بودیم، مردوی ما در نظارتخانه پلیس بندی بودیم، این خود دشمنم است، بنا شهادت کسی که خصومت داره شهادت از او علیه از او قبول نمیشه و این اصول شهادت است. بنان حق داره که شهود جرح کنه که اما این جرح شهود به ارتباط با قاضی میگیره که قاضی او را ارزیابی کنه ببینه که می جرح از یا رد شهود درست است یا درست نیست. حق تقاضای جلسه استماعی از محکمه مبنی بر قانونیت توقیف. مظنون متهم حق داره از محکمه تقاضا کنه څارنوالی که توقیفی از زیر پیشنهاد کرده به محکمه از قاضی تقاضا کنه توسط وکیل مدافع خود که توقیف ما مبنی بر قانون نیست. چرا؟ توقیف در حالت صورت میگیره که قانون پیش بینی کرده که مظنون یا متهم در افغانستان محل ثابت ساکن نداشته باشه، خوف فرارش متصور باشه و دلایل الزام علیه از او کافی باشه و خوفی از بربردن دلایل الزام وجود داشته باشه. در این صورت شخص توقیف شده میتونه. اما غیر از این صورت من تجارتخانه دارم، تضمین بسیار کلان برش میتونم، کاروبار دارم، من خادم گریزی نیستم. قاضی را بررسی میکنه، در صورتی که توقیف از را لازم ندانه یک جلسه استماعی میگیره، رد میکنه توقیف از را. اما اگر توقیف از را لازم دانست بر پلیس هدایت میکنه و بر سارنال که را تحت توقیف قرار بدیم. شما این مسائل زیادتر در چی هم دیده باشید، خصوصا فیلمایی که فیلمای جنایی است، فیلمایی که پروسه های محاکماتی داره و ما در پروسه های محاکمه عادلانه هم خصوصا در محاکم تمثیلی ایران عملی میسازیم، این مسائل زیادتر واقع میشه. دیگه حقش علنی بودن جلسه قضایی، جلسات قضایی باید علنی در عموم دایر شود بجز از جلساتی که نظم و امنیت عامه را برهم بزنه، جلساتی که مربوط به اسرار خانوادگی باشه، جلساتی که مربوط به اطفال باشه، این جلسات باید سری دایر شود. از اطفال و مسائل خانوادگی از خاطر که روان خانواده و اسرار خانوادگی افشا نشن و از طفل از خاطر که روان طفل، خصوصا طفلی که مسئولیت جزایی داشته باشه که از 12 سنش بالا باشه، جلساتش علنی نیست به خاطر که روانی از اون متضرر نشه و جلسات باید سری باشه. سایر جلسات تمامش باید علنی باشه، در اطلاعات عمومی باشه و حق داره که مردم اشتراک کنه و این هم دلایل خودم بگوید، چون یک قضاوت مردم هم میکنه که قاضی یعنی قاضی عدالت کرد یا نکرد. چرای فلسفی از این چی است که مردم عام مردم عدالت قضایی را ارزیابی میکنه، عدالت پلیس و عدالت سارنوال را چی میکنه و تسکین اذهان عامه میشه که جرم واقع شده، شخص اگر مجازات شد تسکین میشه که این نظم جامعه توسط جرم برهم خورده بود پس تسکین شد. حق حضور در جریان محکمه، مظنون متهم حق داره که در جریان محکمه حاضر باشه یا وکیل مدافعشان هم حاضر باشه و این اعتنا میشه که او در نظارتخانه و توقیف باشه و جریان جلسهش در غیاب گرفته شد. حق اظهار کلام اخیر در محکمه، آخرین گپ هم برای مظنون متهم در جریان محکمه گذاشته میشه که آخرین گپ خود او بزنه که چی از محکمه تقاضا داره. چرای فلسفی از این چی است؟ چرای فلسفی از این است که ممکن مظنون متهم در اخیر بفهمه که دلایل کافی علیه جمهوری شد و جرم خو کرده و حال در جریان محکمه قاضی هم بالایش ممکن حکم صادر بسازه، ممکن در اخیر ندامت نشان بده، ممکن در اخیر بگه که من از این کار خود پشیمان هستم و بره به طرف اعتراف خود در حالت صحت ادراک عقل و بگه از قاضی تقاضای رفعت قضایی یا تخفیف مجازات کنه که به اینی دلیل من مثلا این دکان که سرقت کردم اولادای من گرسنه بود، من پول نداشتم و ضرورت داشتم، قاضی در این حالت از تخفیف مجازات کار میگیره
کارگاه ببینه، اما مسئولیت جزایی باز برش متوجه است، اما جزایش میشه کمتر بسازه قاضی. از اون خاطر شرایط فلسفی ازی است که آخرین گپشان مربوط و مضمون متهم میشه که در محکمه بوده. یا قانونیت جرم و جزا است که جزا مطابق جرم باید باشه. میباشیم قانونیت جرم و جزا هیچ عمل جرم پنداشته نمیشه مگر به موجب احکام قانونی، شخصی را نمیتونه مجازات بدون مگر مطابق قانونی که قبل از ارتکاب فعلی ازی نافذ بوده باشه. این قاعده حقوق جزا است. اما چرای فلسفی ازی است که جلوگیری از سوء استفاده کنه. تا وقتی که در قانون جرم پیش بینی نشده باشه مردم چی بفهمه که کدام عمل جرم است کدام جرم نیست. بنابراین مردم باید اول بفهمه که اعمال جرمی در جامعه کدام یکی است که از خود نگاه کنه. تا وقتی که او قانونیت جرم و جزا را نفهمه چگونه ما او را بر مبنای عدالت باز محاکمه کنیم. دیگه شخصی بودن جرم و جزا است. جرم مربوط به اون شخص است که جرم مرتکب شده. ما نمیتونیم شخصی که جرم کرده توسط از اون برادر از اون محاکمه کنیم، خواهر از اون محاکمه کنیم. چرا جرم یک عمل شخصی است و به اساس اصول شرعی هم قرآن هم حکم میکنه که جرم یک عمل شخصی است. ولا تزر وازرة وزر اخرى. قرآن میگه که گناه یک کس را کسی دیگه برداشته نمیتونه و همچنین حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم است در شخصی بودن جرم و جزا. لا یؤخذ رجل بجریر ابیه ولا اخیه. شخص به گناه برادر و یا پدر خود محاکمه نمیشه. بنابراین شخصی بودن جرم و جزا هم حتمی است. و چرای فلسفی از این است که کسی که جرم کرده باید مجازات شود، شخصی که جرم نکرده برادر و خواهرش مجازات میکنیم. این دیگه عدالت نیست و شخصی که از جرم نکرده او را مجازات میکنیم باز هم برمیگرده به فلسفه عدالت جزایی که عدالت نیست. دیگه حق اعتراض بالای فیصله محکمه تحتانی و محکمه فوقانی است. در 3 مرحله محاکماتی از نظر چرای فلسفی گذاشته شده که ممکن محکمه ابتدایی اشتباه کنه، محکمه دوم اشتباهش رو برداره، محکمه سوم محکمه دوم اشتباهش رو برداره. بنابراین 3 مرحله به خاطر تحقق عدالت گذاشته شده. ممکن انسان از قاضی اشتباه کرده باشه، یک مرحله دیگه مرحله را اشتباهش رو برداره تا عدالت به صورت دقیقش تحقق پیدا کنه. از اون خاطر چرای فلسفی از این چی است؟ این است که حق اعتراض باید برای چی داده شود؟ برای مضمون متهم سر فیصله محکمه تحتانی و محکمه فوقانی داده شود. بحث اخیر ما این است که معیارهای محاکمه عادلانه برای متضرر، مجنی علیه و مدعی حق العفو در مراحل تعقیبی. طرف دیگه قضیه کسی است که از جرم ضرر دیده. شما ببینید همین متضرر اکثر حقوقدانای ما متضرر استعمال میکنن و شنیده باشید متضرر. استادای گرامی اینجا هستند. همین اشتباه است. این غلط مشهور است. اصلا این متضرر است. این متضرر، مباحثه، این بعض اصطلاحات در ادبیات ما که جاگزین شده مفاهیم عربی داره. این از نظر دستور زبان از باب مفاعله است و میبخشید متضرر و مباحثه و مسکر و مسکره و این یا که است یا به فتحه ر در اینجا متضرر به فتحه ر اسم مفعول میشه و به کسره ر اسم فاعل میشه. هرگاه کسی بگه مواد مخدره این غلط است. باید چی بگه؟ مواد مخدره بگه به کسره ر بگه. چرا مواد از تخدیر به بار میاره اسم فاعل واقع میشه. اما اگر ما مواد مخدره بگیم به فتحه دال بگیم این غلط است. چرا؟ یه تو معنا میده که اون شخص بالای مواد فاعل واقع شده و مواد در تخدیر یا نشه آورده باشه که غلط است. یا مواد مسکره و مسکره. در اینجا متضرر هم اسم مفعول است. کسی که بالای از او ضرر واقع شده باشه. اگر متضرر متضرر بخوانیم به کسره ری بخوانیم این غلط است. یعنی اسم فاعل است. کسی که ضرر واقع کرده متضرر میشه. کسی که ضرر بالای از واقع شده او را متضرر میگه. بنابراین متضرر یا مجنی علیه این اصطلاحاتی است که حتی در دستور زبان فارسی کریمینولوژی حقوقی ایران هم استعمال میشه. مجنی علیه و مجنی علیها. مجنی علیه کسی که جنایت بالایش واقع شده باشه. هی ضمیر مذکر است، ها ضمیر مؤنث است. اگر جنایت بالای مذکر واقع شده باشه، مرد واقع شده باشه مجنی علیه میگیم. اگر بالای زن واقع شده باشه مجنی علیها میگیم. یا مدعی علیه و مدعی علیها.
این اصطلاحاتی است که در ترمینولوژی حقوقی ما است. یا مدعی حق العقل. هر کدام از این اصطلاحات از هم فرق داره. متضرر کسی که ضرر مالی دیده باشه، مجنی علیه کسی که ضرر جانی دیده باشه که در جرایم قتل و ضرب و جرح و تجاوزات جنسی استعمال میشه. و مدعی حق العقل کسی که از دعوای حق العبدی در پیشگاه محکمه حاضر میشه. مثلا ورثه مقتول خود مقتول به قتل رسیده و در جسدشان در قبر دفن شده و خودش خود دعوا کرده نمیتونه، دعوای زیر مدعی حق العقل میکنه که ورثه زیر به نام مدعی حق العقل یاد میکنه. هر کدام از در مراحل محاکماتی دارای یک سلسله حقوق است که هم برمیگرده به معیارهای محاکمه عادلانه که به شکل مختصری را چند تاش ذکر میکنیم. اولا حق همین شخصی که متضرر شده یا جنایت بالایش واقع شده یا مدعی حق العقل است، حق داره که برخورد منصفانه برش شود. در جریان محاکماتی برخورد منصفانه شود. مثلا مالش سرقت شده، انصاف و عدالت ایجاب ازیر میکنه که مالش دوباره برش داده شود، و یا اون مال اگر هلاک و استهلاک شده باشه عوضی از او برش داده شود و قاضی را حکم کنه باید. و دیگه حق احترام و کرامت انسانیش. شخص بالای از او جرم واقع شده و به قتل رسیده، در جریان پروسه محاکماتی در مرحله کشف کرامت انسانی از او باید احترام شود. او اگر ورثه نداشته باشه، لاوارث باشه، تکفین تجهیزی از او به اساس اعتقادی از او باید انجام شود. که در افغانستان هر کسی که مرد ما او را به طریقه اسلامی دفن کنیم. فرض کو اقلیت مذهبی اهل هنود سک به قتل رسیده و ورثه نداره، ما باید به اساس اعتقاد امو او را باید چی کنیم؟ دفن کنیم. و مسلمان به اساس اعتقاد اسلامیش و این دولت مکلف است که ما در شارواله یک ریاست داشتیم که اشخاص مجهول‌الهیه که جسدشان پیدا میشد و باز به طریقه امو مطابق امو اساسات دینی او را چی میکنن؟ دفن میکنن. و به کرامت انسانی از این باید احترام شد و حفظ حرمت شخصیش. مثلا جرایم تجاوزات جنسی، جرایمی که حیثیت و عفت مجنی علیه یا مجنی علیها را یا شخصی که علیه از او جنایت شده صدمه میزنه، ارگانهای کشفی تحقیقی و محاکمه مکلف است که هویت از او را مستور نگاه کنند و نه هویت از او را افشا کنند، به خاطر که یکی خود جنایت علیه از او واقع شده و دیگه او را ما در مطبوعات نشر کنیم جنایت سر جنایت آمد. و شما ببینیم بعضی مطبوعات ما و مسئولین ژورنالیسمی که وجود دارند هیچ آزادی آزاد نیست. آزادی مطبوعات در قید و حصر قانون آزاد است. هیچ مطبوعات نمیتونه اسرار خانوادگی کسی را افشا کنه. هیچ مطبوعات نمیتونه کرامت انسانی را صدمه بزنه. هیچ مطبوعات نمیتونه توهین شخصیت کنه. هیچ مطبوعات نمیتونه حرمت شخصی خصوصا اشخاصی که در عرصه جرم متضرر شده باشند او را در مطبوعات افشا کنند. هرگاه این مطبوعاتی کار کنند خود این مطبوعات مورد محاکمه قرار میگیرند. بنابراین این حق شخصی که جنایت علیه او واقع شده که طرف دیگه قضیه است، او حق داره که این برخورد باید با آنها صورت بگیره. و چرای فلسفی از این چی است؟ چرای فلسفی از این است که برخورد عادلانه با او صورت بگیره. مالی که از این سرقت شده، مالی که ضرر دیده او مال باید جبران خساره شود. شخصیتی از او که صدمه دیده او شخصیتی از او دوباره اعاده شود. حتی در مسائلی که باز اینجا میاد که در مسائل روانی از این هرگاه صدمه دیده باشد و توسط جنایت مثلا خصوصا جرایم تجاوزات جنسی و دیگه خصوصا در ایسی خانم‌ها صورت گرفته شده، دولت باید برای از او از نظر طبی و روانی باید رسیدگی کنه. حتی امور روانی از او که متضرر شده دوباره توسط روانشناس متخصص که معاینه صاحبی از دوباره احیای امور حالت اولیش به وجود بیاد. این حق متضرر یا مجنی علیه و شخصی که مدعی حق العبد است صورت باید بگیره. دیگه تامین امنیت و مسئولیت شخصی شخصی که ضرر از جرم دیده باید شود، یعنی امنیت شخصی از او تامین شود. نه که او شخصی که علیه از او جنایت انجام داده او را ما در میدان اعلام کنیم و او طرفدارای خود بگوید که برین همین شخصی که علیه ما ادعا کرده و جرم علیهش انجام داده او را از بین ببرین. پلیس و دولت مکلف است تامین امنیت شخصی از او شود تا او از بین برده نشه و تهدید نشه که از ادعای خود صرف نظر کنه و مسئولیتی از او باید حفظ شود. و چرای عدالت یزی چی است؟ چرای عدالت فلسفه عدالت یزی است که
از یک طرف جرم دیده، از طرف دیگر ای از بین برده نشه و عدالت ایجاب میکنه که تامین امنیت و مسئولیت شخصی شد. حق حضور در جریان تحقیق و توجیه سوالات به مظنون یا متهم. در جریان تحقیق باید حاضر باشه و بعض سوالات هم به مظنون متهم در جریان تحقیق توجیه کنه که مظنون متهم منکر باشه، سرش مستقیم شهادت بده که در همینجا اعمال مرا از دست مچور نکردی، در اینجا توسط تفنگچه مرا تهدید نکردی، تلفن مرا نگرفتی و میتو نبودی، اینمی خصایص تو نداشتی، در این ساعت، در این دقیقه، در این جا که پیشخانه ما بوده میتو نبودی. مستقیم سوالات برش توجیه کنه و څارنوال در جریان همین توجیه سوالات تحقیق یا ما حقیقت یابی است او را ادامه بده. حق مطالبه اصل مال یا قیمت آن در جرایم مالی جبران خسارت. اصل مال اگر وجود داشته باشه، موترش سرقت کرده باشه، موترش برش بده اگر اصل مالش وجود داشته باشه. اگر او را پرزا کرده باشه، تکه کرده باشه، قیمتی از او را باید از مظنون متهم برش بگیره، محکمه حکم کنه. در جرایم مالی، در جرایم غیر مالی مثلا جرایمی که دعوای حق العبدی داره جبران خساره شد، مثلا خساره از او برش داده شد، یا کسی را مثلا توقیف کرده باشه، توقیف غیر قانونی و یک مدت را مثلا عاید ماهوار داره، اینا ماه چند هزار افغانی معاش میگرفت، از او محروم شده باشه، همون خساره را باید دوباره برش بده. همین شخصی که جنایت انجام داده او باید جبران خساره را بده. دسترسی به اطلاعات و معلومات در مورد اجراعات قضیه. دیگه حق داره مظنون متضرر و مجنی علیه یا مجنی علیها که به اطلاعات که در مورد قضیه جمهوری میشه به او دسترسی داشته باشه، چنانچه مظنون متهم در حق داشت. جانب دیگه قضیه هم عدالت ایجاب میکنه، فلسفه عدالت جزایی است که ایجاب میکنه که او هم با خبر باشه، از او هم هیچ چیز را څارنوال پلیس و محکمه باید پت نکنه، تمام دوسیه را در حضورش قرار بده. اعتراض بر اجراعات مامورین ضبط قضایی اهل خبرت، څارنوال و قاضی مطابق احکام قانون. تمام اجراعاتی که صورت میگیره هرگاه طرفداری کنه ارگان‌های کشفی اهل خبرت، څارنوال یا قاضی از طرف مظنون متهم و حق از را طلب کنه، این حق داره از ارگان پلیس به څارنوال شکایت کنه، از څارنوال به نزد قاضی شکایت کنه و اعتراض کنه و دستی قاضی و څارنوال و یا مامور ضبط قضایی و اهل خبرت از این قضیه بگیره. عدالت چرای عدالت جزایی و فلسفه عدالت جزاییش دلیل است که هرگاه که حق بر ازینت ممکن مسیر قضیه منحرف شود توسط طرفداری و قومگرایی و طرفدارگرایی از جانب ارگان‌های حراست قانون، از او خاطر این حق برش میده. دیگه حق داشتن وکیل مدافع، مثل که مظنون متهم حق داشت که وکیل مدافع یا مساعد حقوقی داشته باشه، متضرر، مجنی علیه یا مجنی علیها و مدعی حق العبد هم حق داره که در جریان پروسه محاکمه عدالت اجازه برای خود وکیل مدافع داشته باشه. در مقابل وکیل مدافع څارنوال هم یک حقوقدان اصلاح کنه تا اصطلاحات حقوقی را بفهمه، استدلال حقوقی و قانونی کنه تا حق در جایگاهش تقرر و حاصل پیدا کنه. حق مساعدت طبی و روانی پیشتر عرض کردم. شما میبینید رسمم در یک قضیه خشونت خانوادگی صورت گرفته و همین خانمی که جنایت بالایش واقع شده تحت خشونت خانوادگی قرار گرفته و در شفاخانه اسیالت و کوب شده، دستش میبینی شکسته و اونجا یک قلبک بیچارم شکسته، حتی بیخی همین صدمه جسمی برش نرسیده بلکه صدمه روانی برش رسیده. حق داره که برش مساعدت طبی و روانی صورت بگیره که معاون اساس میشه که در این بحث هم باز تفسیر خود داشته باشد. از نظر حقوقی و در معیارهای محاکمه عادلانه عدالت ایجاب میکنه. فلسفه چرای عدالتی است که برای شخصی که متضرر شده و از رهگذر جرم ضرر دیده باید مساعدت طبی و روانی شود. حق مساعدت مادی، هرگاه یک کسی از نظر جرم صدمه دیده، تجارت ازی مثلا یک کراچی ترکاری فروشی داره، یک کسی تمام کراچی ازی را ترکاری های ازی را اوس انداخته و کراچی ازی را تکه کرده و او طرف انداخته و این دیگه پول هم نداره و شخص محاکمه میشه که جرم جنایت انجام داده. اما برای ازی هم دولت باید سبسایدی کنه، مساعدت مادی کنه تا دوباره همون کاروبار کوچکی که ترکاری فروشی سر کراچی بوده اون رو دوباره برش زمین را مساعد بسازه و این چرایشی است که کمک شود شخصی که
چرا وظیفه دولت است که حفظ و نظم عامه را در جامعه بیاره و دولت وظیفه خود را درست انجام نده که یک کسی علیه حق یک کسی دیگر در جامعه تعرض و تجاوز کرده. این دولت مکلف است که این مساعدت کنه. حق مساعدت اجتماعی، هرگاه یک کسی از راهگذر جرم موقف اجتماعیش در جامعه پایان آمده، دوباره ایره از نظر مساعدت اجتماعی دولت باید مکلف است که مساعدت کنه و دوباره او را در حالت موقف اجتماعیش برساند و او برای از برنامه ها بگیره، او را در مسائل باید مطرح بسازه که این جنایتی که علیه ازی صورت گرفته بود دولت بالای ازی اینی رقم سرمایه گذاری به اینی رقم سیستم رو برش پیش بینی میگه تا مساعدت اجتماعی شود. بنا دوستای گرامی، خدا کنه بحث ما زیاد ادامه پیدا نکرده باشه، من کوشش میکنم زیادتر کوچک چی بسازم مختصر بسازم، اما استاد خو خاصیتش همین است که زیادتر چی میکنه، یک دفعه که میکروفون در دستش آمد باز دیگه زیاد گپ میزنه. باز استادم که حقوقدان باشه و خب باز نام خدا دیگه باز زیاد گپ میزنه و بسیار زیاد تشکر از توجهتان و خدا کنه که مورد توجهتان قرار گرفته باشه. یک نکته اخیری که را اشاره میکنم وی است که وقتی میگیم عدالت، خود عدالت از نظر واژه و ترجمه که واژه عربی است در دستور زبان ما شما جاگزین شده، خود عدالت هم مفهومش است که شی در جایگاهش قرار دادن، یعنی وضع شی فی موضعه به اصطلاح عربی که میگه، یعنی گذاشتن شی در جایگاهش به معنای عدالت است. تمام این معیارات که ما شما خواندیم، تمام این معیارات از نظر فلسفه عدالت جزایی شی در جایگاهش قرار گرفتن است که همون چی است؟ همون عدالت است و برخورد عادلانه است، هیچ بیگناه بی موجب مجازات و هیچ گناهکار از چنگال قانون فرار نکنند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تشکر از توجهتان. خونکار نه بر مراد ما خواهد رفت، اندیشه و جهد ما کجا خواهد رفت؟ پیوسته نشسته ایم در حسرت آنک دیر آمده ایم و زود می باید رفت. با نهایت احترام از حضور و ارائه پربارتان سپاسگزار هستیم. بدون شک مطالب ارائه شده سازنده، قابل تأمل و راهگشای مسیر ما خواهند بود. امیدواریم که در آینده نزدیک هم از تجربیات و شما مستفید شویم و بهره ببریم. رسیدیم به بخش سوالات، اخذ سوالات. از شما خواهش میکنم که سوالاتتان را کوتاه، مختصر، بدون اشاره به هیچ طرفی مطرح بسازین و همچنان کوتاه در اول خود را معرفی داشته باشین. خب حال من نظر به لیست میندازم. بفرمایید موضوع محترم استاد عادل زمانی. تشکر از شما خانم خابیل عزیز. به نام خداوند بخشنده مهربان سلام دارم به حضور دوستان محترم دانشگاه پنیار سربستانگی، دکتر سربستانگزی، عضو هیئت رهبری دانشگاه که از اساتید عزیز ما و خسته نباشید با حضور ما، واقعا رؤسای محترم دانشکده ها، مصاحب‌ها، مدیرها و مهمانان و محصلین و اساتید عزیزی که با ما هستن. دکتر صاحب واقعا خسته نباشین، بسیار عالی بود، بسیار استفاده کردیم، تمام نکات خیلی قابل توجه بود، به جزئیات خیلی توجه شده بود و واقعا دست شما درد نکنه که با وجود تمام مسئولیت هایی که هر کدام از اساتید ما دارم تایم میذارم، در تایمی که باید همراه با فامیل باشم وقت میذارم و وقت خود دانش رو هدیه میدم به محصلینم. مثل که از حضور شما داشتم در بخش از مواردی که مربوط به محاکمه عادلانه و معیارهای که اشاره میکرده، ما رسیدیم به قسمت حفظ کرامت انسانی و عدم استفاده مثلا از بعضی شگردهای روانشناسی مثل هیپنوتیزم اگر اشتباه نکنم و مانند اون در قسمت اقرارگیری. بعد سوالی که پیش آمده دکتر صاحبی هست که معمولا وقتی که در همون مرحله اقرار گرفتن یا اصطلاحاً اعتراف گرفتن از کسی که متهم هست و انجام یک جرمی ارگان‌های جنایی قرار میگیرن، خب ما بهتر میفهمیم که کسی که مجرم هست حالا اگر از نظر روانی خب اختلال داشته باشه، اختلال مثل شخصیت آنتی سوشیال داشته باشه که به هیچ عنوان حاضر نیست اقرار بکنه. در حالت عادی اگر یک مجرمی باشه که سابقه دار باشه، خونسرد باشه، مثلا هیچ گونه علامتی تبارز از خود نده نسبت به جرمی که انجام داده،
به هر حال کسانی که اقرارگیری میکنن یک سری شگردها رو به کار میبرن و استفاده میکنن از این شگرد. حالا بعضی جاها واقعا منصفانه نیست و متاسفم که یک کلمه رو به کار میبرم، شگردهای کثیفی هست، ولی بعضی جاهای دیگه خیلی عادی برخورد میکنن و میگم نه این شگردها است که باید انجام بشه، وگرنه ما نمیتونیم اقرار بگیریم و وقتی اقرار نگیریم ممکن هست یک دوسیه جنایی سالها طول بکشه تا حل بشه. و اینجا سوال هست که مثلا این مرز عدالت در اقرارگیری از یک متهم به اجرای جرم چیست؟ از کدام روش ها میشه استفاده کرد که هم منتج به این بشه که وقتی فرد واقعا جرم انجام داده جرم و هم کرامت انسانی زیر سوال نره، آسیب نبینه، مثلا حالا فرض کنیم که متهم مجبور نشه که بپذیره اجرای او جرم. اینجا خط بسیار باریکی وجود داره. من واقعا مایل هستم بدونم چطور میشه عدالت در این قسمت تأمین کرد، چطور میشه در این قسمت منصفانه رفتار کرد. بسیار ممنون از شما دکتر، خیلی استفاده کردم و امیدوار هستم که انشالله بازم برنامه‌های با شما داشته باشیم. میشه پاسخ بفرمایید دکتر محترم. شما آف است. دکتر محترم اینال باز شد، اونجا اجازه نداشتم. سوال بسیار خوب بود جناب معاون مطرح ساختین. این سوال اکثرا دمی مسائلی که ما خودم در بخش شکلی کتاب اصول محاکمات جزایی را ترتیب کردیم و در تدریس که کردیم، خصوصا برای اکثر ارگان‌های عدلی و قضایی هم که ترنینگ‌ها و سمینارهای داشتیم، به این سوالا برمیخوردیم. پس برمیگرده پس به مو بحث‌های فلسفی. برای اولین باری که موضوع حق و سکوت در قوانین افغانستان پیش بینی شد، اگرچه قبلا وجود داشت اما به شکل صراحتش نبود، در دلالتش بود. با انفاذ اجراءات جزایی موقت بود که در سال 1382 نافذ شد در اول دوره کرزای سب دوره انتقالی. و حق سکوت در ماده 37 من حیث یکی از اصول بنیادین در معیارهای محاکمه عادلانه پیش بینی شد و این بر اساس ماده 14 کنوانسیون حقوق مدنی و سیاسی بود که ما او را امضا کرده بودیم و ناگزیر در قوانین خود باید انعکاس بدیم. در این مورد وقتی ترنینگ‌ها را داریم، مثلا چون یک موضوع جدید بود، اکثرا از جانب ارگان‌های حراست قانون و از جانب حقوقدانان سوال مطرح می‌شد که یک کسی جرم مرتکب شده و او اقرار نمیکنه، پس ما شکنجه، خصوصا پلیس میگفت، پلیس خو بسیار ساده بود، از چوب و دنده برقی و دیگه در افغانستان متداول بود. خوشبختانه باز در اواخر کم شده بود. در اول بدون شکنجه اعتراف نمیگرفتن. اصلا این برمیگرده به موضوعی که وسیله اثبات در اجراءات جزایی تنها اقرار نیست. یک بحث جواب سوال تانی است و بحث دیگه باز ما چند فرضیه را طرح میکنم و بحث دیگه تان سوال تانی بود که از کدام روش ها باید استفاده شود. روش ها هم در سیوه استنتاق وجود دارد. جواب اولی است که تنها وسیله اثبات اقرار نیست. در این شک نیست که اقرار از نظر اصول حقوقی سید الادله میگه، یعنی بزرگترین دلیل میگه. اما این اقرار باید چی باشه؟ با تمام ضمانت های حقوقی اقرار باشه. چنانچه ماده 30 قانون اساسی دوره جمهوریت اقرار را تعریف میکرد، میگه اقرار عبارت از اعتراف به جرم در حالت صحت ادراک عقل در نزد محکمه با صلاحیت. پس با ما اصطلاحات قانونی برمیگردیم. در متن ادبی قانون میگه اقرار عبارت از اعتراف به جرم است. حتی بین از نظر حقوقی بین اقرار و اعتراف هم فرق است. اقرار چی است؟ اعتراف چی است؟ اگرچه از نظر ادبی وقتی ادیبای ما یک شعر نوشته میکنن، یک مقاله نوشته، این الفاظ میتونن مترادف استعمال کنن، اما از نظر حقوقی مترادف نیست. اقرار مفهوم جداگانه داره، اعتراف مفهوم جداگانه داره. وجه اشتراکی هم داره، وجه اختلافی هم داره. وجه اشتراکیش است که هر دویش وسیله اثبات است. وجه اختلافیش است که اقرار به نزد محکمه است، اعتراف میشه در هر جای باشه. اقرار میشه به نزد قاضی باشه، اعتراف میشه به نزد پلیس و څارنوال باشه.
در اقرار چون چی از باز برمیگردیم به ادبیات، اقرار چی است متعدی است و اعتراف که است لازمی است. افعال متعدی و لازمی داریم. خاصیت افعال متعدی و لازمی چی است؟ خاصیت افعال متعدی است که تقاضای مفعول بهی نمیکنه. خاصیت الفاظ لازمی افعال لازمی است که تقاضای مفعول بهی میکنه، مثل محکمه خاص و محکمه اختصاصی. هر کدام از این که یکی از سمینارها رو میشه که در این خصوصا بگیریم که با اصطلاحات حقوقی که در قانون گذاشته میشه باید آشنایی داشته باشیم. بنابراین اقرار میگه اعتراف به جرم. پس سوال راجع میشه به اساس توضیح که چرا اقرار به اعتراف تعریف کرده. در تعریفات ما قواعد منطقی را جاگزین میسازیم. از نظر کسی که از نظر علم منطق نفهمد یک تعریف کرده نمیتونه و تعریف درست جاگزین کرده نمیتونه. وقتی میگیم اقرار عبارت از اعتراف و جرم است، عین اصطلاح به عین اصطلاح وقتی تعریف میشه منطقی نمیه. وقتی میگیم اقرار عبارت از اعتراف و جرم است، این درست است. وقتی میگیم اقرار عبارت از اقرار و جرم است، ذهن ما منطقی است، این درست نمیگیره. اقرار عبارت از اقرار و جرم است. با اصطلاح مشابه از او را تعریف میکنیم. اقرار عبارت از اعتراف و جرم است. در کجا؟ در چی حالت؟ در حالت صحت ادراک عقل. کسی که صحت ادراک عقل نداشته باشه اقرارش قابل قبول نیست، اگرچه او اقرار کرده باشه. خواب مغناطیسی برش داده باشه، دستگاه دروغ سنج برش نصب کرده باشه، شکنجه کرده باشه، تحت فشار شکنجه روحی و جسمی قرار گرفته باشه، و اقرار قانونی نیست. چرا؟ به خاطر که در حالت صحت ادراک عقل قانون میگه و عقل از این تحت فشار تحت تاثیر قرار میگیره. و در کجا باشه؟ اقرار در نزد محکمه با صلاحیت باشه. چرا؟ محکمه جای عدالت است. محکمه جای شکنجه نه، جای شکنجه پلیس و سارنوان است. اونجا اقرار مورد اعتبار قرار نمیده، بلکه اقرار باید ببریم در محکمه. در سیستم محاکماتی ما با چگونه بود؟ کسی که اقرار میکرد بازی را میبردن به پلیس یا سارنوال که به نزدش اعتراف میکرد، بازی را به محکمه میبردن، به نزد قاضی استاد میشد. قاضی از پیش پرسان میکرد که پلیس سرت خود فشار نورده، شکنجه خود نکردید، قاضی خود سارنوال خود شکنجه نکردید، باز اقراری از این درج وثیقه میشد. همون فرم‌های خاصی که در محکمه وجود داره، به خاطر که توثیق شرعی شود، از نظر شرعی و قانونی اقرار قابل اعتبار باشه. خب چرا این تضمینات برش داده؟ به خاطر از این که ممکن یک کسی سر یک جرم اقرار کنه و قضیه را منحرف بسازه. فلسفه عدالتی از این چی است؟ قضیه را چی گونه منحرف میسازه؟ یک کسی هست تجار است، فیودال است، خوب پول داره، قاچاق مواد مخدر ای کرده و این موتر از این گرفتار شده. خب میفهمه که پلیس پشت از این میه، این میه همی چی خود میگه یک مزدورکارش است یا کارگرش است اونجا که مواشی از این میچرانه، یا چوپان است یا دهقان است کتیزی، برش میگه برو همی جرم تو قبول کن، مال 10,000 ماهانه ماش میتونید در یک فرضیه ای را طرح میکنیم. ما 10,000 ماهانه ماش میتونید این جرم سر خود قبول کن، ما ماهانه 20,000 ماش میتونید و تو برو همی جرم قبول کن، یا همی قتل سر خود قبول کن. وقتی که بره به نزد پلیس اقرار به نفس خود قبول کنه و پلیس هم خوش باور باشه، امیر قبول، قضیه خود منحرف شد، باز عدالت تطبیق نشد و این طور هم قضایا زیاد میشه. از اون خاطر اقرارهای منحرفانه می باشه. اقرارها ممکن مسیر تحقیق و مسیر حقیقتیابی را دیگه تر. از اون خاطر تضمین شده که اقرار باید در حالت صحت ادراک عقل باشه و نزد محکمه با صلاحیت باشه. و حتی در اقرار که میکنه یا اعتراف هم که میکنه پلیس و سارنوال و قاضی خوش باور نباشه، از اون سوالای کنجکاوانه باید کنه تا اقراری از این معلوم شود که درست است یا اشتباه است. نکته دیگه ای است که تنها اقرار وسیله اثبات نیست. وسیله اثبات اقرار است، شهود است، چی است، آثار مادی جرم است که در محل واقع پیدا میشه. یک کسی از جرم انکار میکنه، لیکن 2 نفر شاهد که مقبول شهادت است از نظر شرعی و قانونی، شهادتشان قبول است، میاد سر رسید محکمه شهادت میده که مرتکب جرم شده. این 1000 دفعه منکر شود، آیا اثبات جرم است یا نیست؟ طبیعی است که است. یک کسی پله پایش یا نشان انگشتش در کنار سیف پیدا میشه که سیف سرقت شده و این را کریمینال تکنیک ثابت میسازه که این نشان انگشت ازی است و این از می سیف سرقت کرده و پولی هم که باقی مانده نشان انگشت ازی در اونجا است. پله پای هم تا سیف که رفته ازی است
در مرحله کشفی پیدا شده، مدرک اثباتی شد و اهل خبرام سرش نظر داد که مربوط یعنی شخص است. 20 دفعه این کار کنه اثبات جرم است یا نیست؟ بنابراین از او خاطر وسایل اثبات تنها اقرار نیست. از او خاطر یکی استنطاق است، یکی تحقیق است. استنطاق در اقرار صورت میگیره که جزئی از تحقیق است، اما تحقیق عام است. ارزیابی شهود است، ارزیابی اسناد است، ارزیابی مدارک اثباتی است. این در تحقیق تمامش که حقیقت یابی است، یعنی از نظر فلسفی عمیق موضوع را دریافت کردن. خب کدام روش ها استفاده شود باید در جریان تحقیق؟ در شیوه های استنتاق در کشورهای دیگه تنها در شیوه استنتاق مردم ماستری خود میگیرن، یعنی در شیوه اختصاصی استنتاق ماستری میگیرن، یک رشته تخصصی است. چگونه استنتاق صورت میگیرد؟ ما در سیستم استنتاق داشتیم 7 سوال اطلاعی. 7 سوال اطلاعی را باید سارنوال به شیوه بسیار درست شروع کنه. اما 7 سوال اطلاعی چی است؟ چی گونه چرا؟ این 7 سوال اطلاعی به یک ترتیب دایر میشد. یعنی که سارنوال شو در خانه تمام استعلاما را نوشته کنه و بیای پیش متهم پرد. نه، یک سوال که شیوه مسلکیشی بود که یک سوال از سارنوال یا پلیس میکنه در شیوه استنتاق، تا وقتی که مظنون و متهم سوال دوم جواب نده، سوال اول جواب نده، سوال دوم طرح کردن نمیتونه. به خاطر که از جواب اولی از سوال دوم طرح میکنه، از سوال دومی از سوال سوم طرح میکنه. یعنی ما تو خراخرا در 7 سوال اطلاعی را میپیچونم به شیوه خوبش و اصولیش این طریقه مشروع است. اما شکنجه و این مسائل، اما فلسفیش است که باز هم گفتم که زیادت جزا میاد یک و شخص مجبور کرده نشه که سر خود اعتراف کنه، انحراف تحقیق به وجود میاد، بسیار آسیب‌های زیاد دارد. از او خاطر قانونی را تضمین میکنه که از او آسیب‌ها باید ما را در پروسه محاکمه عادلانه مسئول بدانه و یک شخص عادلانه مجازات بسازیم و انحراف مسئله به وجود بیاد. و چیزی که معاینه مهم است دوستای گرامی، ما در پروسه محاکماتی اصطلاحات داریم که شخصی که گرفتار میشه او را مجرم نمیگیم. چرا ما اصل قاعده داریم، قاعده ای است میگه براءت ذمه حالت اصلی است. شخص تا وقتی که با حکم قطعی محکمه با صلاحیت محکوم علیه قرار نگیره بیگناه است. شخص در مرحله کشف، در مرحله تحقیق و در مرحله محکمه تا حکم قطعی محکمه علیه ازی صادر نشده باشه این بیگناه است. چرا؟ از اصل براءت ذمه خود است. از او خاطر ما اصطلاحات در ترمینولوژی حقوقی خود متفاوت استعمال میکنیم. در مرحله کشف و تحقیق برش مظنون میگیم، یعنی گمان جرم سرش میاره، اصطلاح مظنون. در مرحله که اقامه دعوا سرش میشه متهم میگیم، چون نسبت اتهام برش شده. در این حالت ها ما برای از یا مجرم گفته نمیتاریم. هرگاه کسی برای از این مجرم بگه نقض حقوقش کرده. مجرم وقتی میگیم که محکمه حکم کرد که شخص مسئول است و از این جرم مجازات شد و با پلیچرخی و محبس رفت، اون وقت باز برش مجرم میگیم. باز اون وقت بحث پینالوژی یا جرم شناسی علیش تطبیق میشه، نه مظنون و متهم. از اون خاطر اصطلاحات هم متفاوت است. خدا کنه جواب شده باشه. تشکر از شما منصف محترم و دکتر صاحب محترم. سوال بعدی را می داشته باشیم از محترم بانو شمینا رسولی. بفرمایید، کوتاه، مختصر و مرتبط به برنامه. با عرض سلام و خدمت همه اساتید عالی گرانقدر، شمینا رسولی هستم، یکی از کسایی که خیلی علاقه‌مند است در این دانشگاه محصل شود. و اولا خیلی خوشحال هستم که با اساتید گرانقدر، با شخصیت‌های علمی دانا آشنایت پیدا کردم و دوما سپاسگزاری از استاد الگوزی عزیز، واقعا با گپ‌های خوب و مفیدشان معلومات مفید را در اختیار ما قرار دادن. و پیشنهاد داشتم از اولا با معذرت که سوال ما دور از موضوع ویبینار است. من یک پیشنهاد داشتم برای ای دانشگاه، برای اساتید محترم. خود محصل ای دانشگاه نیستم، اما خوشبختانه امشب توانستم که وصل شوم با اساتید گرانقدر روبرو شوم و بتونم که سوال ما بپرسم.
من متاسفانه زمستان هم برای ثبت نام کردن در این دانشگاه ثبت نام کردم برای سمستر بهاری، متاسفانه پذیرفته نشدم و این بار برای سمستر خزانی ثبت نام کردم که متاسفانه بازم پذیرفته نشدم. یعنی واقعا منصفانه نیست استادای گرانقدر، کاش حداقل یک بار لیاقت ما رو بانوی محترم، در آغاز ما هم ذکر کردم که لطفاً سوالتان مرتبط به برنامه و کوتاه مختصر بیان بکنین. خب اجازه روزای بدید گرامی که ما براشان سوالشان خوب مطمئن هستند در برنامه هستن یا خارج شده. دانشجوی عزیز، سلام خدمت شما و تشکر میکنم در قدم اول از دکتر حسین که وقت برنامه رو بیشتر نگیریم چون به درازا کشانده نشم. تشکر از حسن نظرت، ممنون از اینکه آمدی به دانشگاه نظام پیوستی. خب دانشجوی عزیز، پیوستن هم و یا هم شامل شدن هم یک پروسیجر خاص خودش دارد. ما نمیتونیم که هر کس بدون مطیع کردن پروسیجر وارد دانشگاه بسازیم و به خاطر از اینکه شما وارد دانشگاه شوید یک سلسله معیاراتی است که باید اون معیارات طی شود و اون معیاراتی است که اگر قرار با این باشه که شما حتی فارغ 12 باشین و آماده باشین که وارد تحصیلات عالی شوین، ما 16 دانشکده یا هم 15 داریم که شما مطابق با فیصدی نمراتتان باید با اون 15 ها جذب شوید و شما اگر بیاین یا همین کار کرده باشین که رفته باشین یک 15 را انتخاب کردین که اوج ظرفیت تکمیل است یا هم فیصدی نمراتتان با اون چیز است که تطابقات نمیکنه، ما نمیدونیم شما را در اونجا بپذیریم ولو که 3 سمستر دیگه هم منتظر بونیم. بنابراین کوتاه میخوایم بگویم که حرف ما و جواب ما با شما و کسایی که مثل شما چنین اشتباهی را در وقت انتخاب رشته مرتکب میشن نیست که لطفاً یکی که مطابق با فیصدی نمراتتان رشته خودتان انتخاب کنین و دومی که ما بعضی از رشته های ما هستند در اول که اعلان میشه و تکمیل ظرفیت میشه، ما نمیتونیم که یا دانشگاه نمیتونه که مثلا یک کسی یک دختر خانم دیگر از لیستش بگیره بیرون کنه با شما رو اونجا وارد بسازه. بنابراین 16 رشته که ما تعریف کردیم به دانشگاه و او رو آماده ساختیم که شما باید اونجا جذب شوین مطابق با نیازمندی جامعه افغانستان است. ما تنها دکتر طب معالجوی قابل نیاز نداریم، ما حقوقدان هم نیاز داریم، اقتصاددان هم نیاز داریم، کامپیوتر کسی کامپیوتر بخونه او هم نیاز داریم و به تمام بخش‌های ما. شما لطفاً کل تمرکزتان بالای رشته‌های مخصوص و خاص نباشه. اگر چنین نبوده باشه مطمئناً که شما جذب میشدین در سمستر اول در وقت ثبت نام کردین وارد دانشگاه میشدین، اما اشتباهتان این بود است که انتخابتان درست نبوده و دومی که شما حداقل ندیدین که تراکم تقاضایی که به خاطر یک رشته میشه چقدر کل افغانستان و دانشگاه آنلاین زن هستند. ما نمیتونیم کل دخترات در طب معالجوی بگیریم و یک سمسترتون وقتتون هم ضایع کردید. بنابراین به خاطر اینکه وقتتون دیگه ضایع نشه لطفاً رشته هایی را که ظرفیت اونجا تکمیل نشده است میتونید انتخاب کنین. ممنون، ببخشید که غیر مرتبط بود و ما باشون با تشکر فراوان استاد تشکر فراوان استاد گرامی، ولی دقیقاً سوال من همینجاست که استاد محترم میشه ظرفیت را بلند ببرین تا همه کسایی که دخترای محروم از تحصیل بتونن تحصیلشون ادامه بدن. با من متاسفانه که یک شما لطف کنین با عمر صاحب انسجام رشته خوانده بودم، بنابراین خواستم که تحصیل ما ادامه بده. حتما مسئله از شما لطف کنین با پیام گیر صفحه فیسبوک دانشگاه پیام کنین، عملیات انسجام با شما صحبت میکنه و برای شما میره مثلا موضوع ما چیزی دیگه هسته که با او خاطر نمیتونیم که در اینجا با شما دیالوگ کنیم. تشکر، حتما ان شاء الله چیزی که شما گفتین هم کار میکنه. تشکر جناب رئیس محترم. جهان سپاس از همتون اساتید محترم. استاد چگونه میتونم با اونا در جریان باشم؟ شما در پیامگیر واتساپ عمر صاحب برشان بتین عمر صاحب انسجام که صحبت کنه، در پیامگیر براتون روان میکنم. ببخشید دکتر صاحب. تشکر یک جهان از شما رئیس محترم. سوال می داشته باشیم از بانو فرزانه صافی، محصل دانشکده حقوق و علوم سیاسی. لطفا سوال خود را کوتاه مطرح بسازین. بعد ان شاء الله سوال بانو شبنم را هم می داشته باشیم. یک جا دکتر صاحب پاسخ میتونن. بفرمایید بانو فرزانه.
نړۍ مننه. سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم محترم رئیس صاحب ته او اغلې معاونه صاحب ته یو ځانګړی سلام. ډېر هڅه کوونکی او زیارکښ استاد اغلې ظریفي صاحب ته. خب استاد زما سوال په دې برخه کې و چې آیا یو وکیل کولی شي د خپل موکل خلاف د په هغه جرم چې نه دی تورن دی د محاکمې په جریان کې ثبوتونه وړاندې کړي؟ او دویم سوال مې دا دی چې د مظنون او متهم ترمنځ یو توپیر یو مثال که متوازی کوي نو ډېر خوشحاله شم. تشکر از شما بانو فرزانه اصافی. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو شبنم کوهستانی. شما هم سوالتان مختصر و مرتبط به برنامه بپرسید. فرمایید. درود مهر نثار ریاست محترم دانشگاه آنلاین زن، جناب سالنگی صاحب بزرگوار، معاونین گرامی، بانو زمانی عزیز، استادان فریخته و مسئولین ارجمند. امیدوار هستم همه در پناه ایزد متعال و از گزند روزگار در امان الهی باشین. من شبنم کوهستانی هستم، محصل سمستر 4 رشته حقوق بخش قضا در دانشگاه آنلاین زن و با اجازه بزرگواران محترم پرسش از نظر استاد گرامی دارم. با توجه به اینکه در طول 20 سال حکومت جمهوریت دستگاه عدلی و قضایی کشور نتوانست روند رسیدگی به پرونده به گونه شفاف من به هیچ جنایی به هیچ طرف اشاره نه خیر، فقط سوال ما است. این قسمت باید سوال ما بفرمایید دکتر صاحب محترم. با سوالات که اول ارائه شده اکمال از کنیم پاسخ بدیم. بگذارین سوال به طور مطرح بسازن که در سیستم عدلی و قضایی افغانستان اتو بگوین یک دولت متهم نسازین، انشالله پاسخ داده میشه. این تنها به یک ارتباط نداره. در افغانستان عدالت از کدام زمان نقض شده، از او خاطر محاکم در افغانستان بیشتر مشکلات خود داشتن. مشخص نشه سوال خود مطرح بسازن. بفرمایید بانو شبنم کوهستانی. سوالتانم بدون اشاره به هیچ طرف مطرح بسازید، ان شاءالله که شما پاسخ دریافت میکنید. نامده ما محترم فرزانه صافی په جواب کې وایم چې تاسو سوال دا و چې آیا مدافع وکیل کولی شي د خپل موکل په خلاف په محکمه کې دلایل وړاندې کړي؟ نه. خلاص جواب دا ده چې وکیل نشي کولی د خپل موکل په اړه په ضرر باندې دلایل په محکمه کې وړاندې کړي، ولې د دغه حقوقي قاعده پر بنسټ چې مدافع وکیل حق د عدالت په معیارونو کې ما تاسو ته ذکر کو دا د دغه مسلک د اعتماد مسلک ده. یعنی موکل په وکیل باندې اعتماد کوي، حتی خپل اسرار ورته وایي. حتی که دا موکل وکیل ته وویل چې ما دغه جرم کړی ده، دا وکیل قانوني لحاظ وظیفوي مسؤلیت له لحاظ دا مکلفیت نه لري او دا نشي کوي چې دا موضوع محکمې ته د ده په علیه باندې استفاده کړي. ولې حتی پس له وظیفې نه چې د دوی ترمنځ د وکالت حق فسخه کېږي، یعنی خپل وکیل عزلوي هم په دې صورت کې وروسته له هغه نه هم وکیل نشي کوی چې دغه اسرار چې په جریان د وکالت کې د دغه سړي د وکالت کړی ده هغه وروسته له فسخه د وکالت نه هم یا فسخه د وکالت له حق هم دا افشا کړي. ولې یو اصل ده په وکالت کې چې هر وظیفه ځان ته کود اف کاندکت یا طرز سلوک رفتار لري. د وکالت په شغل کې کود اف کاندکت یا اخلاق د مسلکی دا مکلف کوي چې حفظ د اسرار وظیفوي وکړي. دا مکلف ده چې خپل وظیفوي اسرار حفظ کړي. حتی که چیرې خپل وظیفوي اسرار دی نه حفظوي، حتی 10 کاله وروسته 60 کاله وروسته د دغه قضیې اسرار دی افشا کوي، دغه مدافع وکیل خپل نقض د قانون کړی او دغه مدافع وکیل د جزایي قوانینو پر بنسټ د یو جرمي وصف تر عنوان لاندې د محاکمې وړ ګڼل کېږي چې هغه افشا د اسرار د وظیفوي ده. موږ په جزایي قوانینو کې خصوصا کود د جزا کې او پخوا د جزا قانون کې یو جرم درلود چې هغه جرم
افشا د اسرار وظیفوي وو. نو هغه وظایف چې اجازه نه لري چې خپل اسرار د وظیفوي افشا کړي، هغه که چیرې افشا کوي نو په دې صورت کې د خپل نقض د قانون کړی او مورد محاکمې قرار نیسي. فلسفه د عدالت چې د فلسفه دا ده چې بیا هم همغې نقطې ته راګرځم چې دغه وظیفه د اعتماد وظیفه ده. نو نشي کولی چې دغه وظیفه یو څوک چې وکیل مدافع ده دی دغه نقض کې. حتی زه چې هغه وخت کې د مدافع وکیلانو د انجمن معاون وم، ما خپله وکالت کړی. کله چې جواز موږ چاته ورکوو، هغه وخت کې ورکوو یا موږ خپله جواز د وکالت اخیستو، موږ یو حلف د وفاداری خوړو. ځینې وظایفو کې حلف د وفاداری یا سوګند د وفاداری د مسلک خوړل کېږي، چې طبابت کې ده، اردو کې ده، پولیس کې ده، په وکالت کې ده، په قضا کې ده، په څارنوالي کې ده. په دغه قوانینو کې داسې راغلی چې دوی حلف د وفاداری باید وکړي. مدافع وکیل به وفاداری حلف دغه خوړو، سوګند به یې خوړو چې زه یو له هغې جملې نه چې زه خپل موکل ته صادق یم او وظیفوي اسرار حفظوم. نو که چیرې دغه وظیفوي اسرار نشر کې د معنوي لحاظ قسم خور سو، ګناهګار خدای تم سو، او د قانوني لحاظ مورد محاکمې قرار نیسي. او علت دا ده چې دا مسلک دی اعتماد مسلک ده. بل د مظنون متهم ترمنځ توپیر او فرق چی ده؟ تاسو د جزایی اجرات قانون ته مراجعه وکړئ. په اوله کې اصطلاحات تعریفوي. هر قانون اکثرا موږ په اواخرو کې موږ قوانین په یو سبک باندې ډېر ښه مدرن سیستم باندې ترتیبېدل، اصطلاحات به تعریفېدل. د مظنون متهم اصطلاح تعریف کړي. مظنون هغه چاته ویل کېږي چې په مرحله د کشف د جرم کې یعنی پولیسو سره کافي دلایل نه پې راټول شوي. دغه دلایل چې پې راټول شوي دغه د بررسي لاندې دي یا د تحقیق او حقیقت یابي لاندې دي. او جریان د تحقیق کې دی مظنون ده. یعنی مظنون یوه درجه، حتی مخکې له مظنون نه یوه مرحله بله ده چې هغه مشکوک ده. د مشکوک کلمه په اجرا د جزایی قانون کې نه ده راغلی، لیکن د مشکوک کلمه د پولیسو په قانون کې راغلی ده. پولیسو قانون کې وایي که چیرې پولیس یو څوک مشکوک وګڼي، یعنی په هغه باندې شک وکړي، هغه کولی شي متوقف کړي او د هغه تثبیت هویت کړي. دا صلاحیت د پولیس ده. مشکوک کېدای شي مظنون خواته لاړ شي، کېدای شي مظنون خواته لاړ نه شي. که چیرې دغه شخص ودره او شک یې پرېښود، جیبونه یې وپلټل، مواد مخدر یې ترې پیدا کړل، بیا دغه شخص مظنون شو. مظنون ابتدایي حالت ده. د کشف و تحقیق په مرحله کې مظنون ده. متهم کوم وخت کېږي؟ متهم له مظنون نه یو درجه پورته ده، یعنی دلایل لږ توثیقیږي، دلایل لږ قوي کېږي په ده باندې. هغه حالت کې ده چې څارنوال په ده شخص باندې اتهامنامه ترتیبوي، دلایل د الزام د کافي را جمع‌آوري کوي او اتهامنامه په دې ترتیبوي. کله چې اتهامنامه په ترتیب شوه، نسبت د اتهام ورکول شو، یعنی څارنوال ورته ویل چې تا په دغه دلیل دا کار کړی، تا په دغه دلیل دا کار کړی، او وروسته صورت دعوا په ترتیبیږي او په پروسه د محاکماتي کې متهم ده، یعنی کافي دلایل پې باندې دي. بنان یو مرحله په بلې مرحلې پسې لږ زره جدي کېږي. مشکوک ده، بیا مشکوک کېدای شي مظنون شي، کېدای شي نه شي. مظنون کېدای شي متهم شي، کېدای شي نه شي. متهم کېدای شي مجرم شي، کېدای شي نه شي. که چیرې محکمه متهم ته براءت ورکړي، هیڅ مجرم نه ده، پاک ثبوت ده. او که چیرې محکمه متهم باندې حکم وکړي، قطعي حکم پې صادر شي، بیا مجرم کېږي. ممنونم. ممنون شما دکتر صاحب محترم و بانو صافی. یک بار دیگه فرصت را واگذار میکنم به بانو شبنم محترم، شبنم کوهستانی، محصل دانشکده حقوق قانون اساسی، و سوال خود را کوتاه مطرح کنم. بفرمایید. با پوزش بسیار زیاد واقعا که سوال ما یعنی منایس یک مسئول حقوق باید کمی از بالا آمده می آمدیم. ما نمیتونیم از گذشته خود هیچ وقت فرار کنیم. گذشته از آینده را می سازه. به این دلیل ما بازم پوزش می خواهیم از شما و سوال ما اگر در قسمت آخرش برسه که در نهایت به نظر شما نسل امروز افغانستان برای جلوگیری از تکرار چنین تجربه های تلخ باید در روند ساختاردهی و نهادهای عدلی قضایی آینده به کدام اصول و معیارها توجه جدی و ویژه داشته باشند؟ تشکر از شما استاد. شنونده هستم. تشکر شبنم محترم. سوال خوبی است که چی باید کرد؟ چی باید کرد؟ پس به مو بحث فلسفی چون چرا و چی میه
برمیگردیم به این که بسیار خوب گفتیم که از آینده باید بیاموزیم و از قبل بیاموزیم و با آینده اصلاح کنیم. این بحث خوبی است. ما در اول صحبت‌های خود به یک مقوله مصری ها اشاره کردم که یک مقوله و یک ضرب المثل در بخش عدالت جزایی دارن. میگه خدایا برای ما قاضی عادل و قانون ظالم بده. قاضی هر چه عادل باشه و قاضی عادل باشه و قانون هر قدر ظالم باشه، باز هم در جامعه عدالت تحقق پیدا میکنه. و هرگاه و دیگه میگن ای خدایا برای ما قاضی ظالم و قانون عادل نده. قانون هر چه عادل باشه، مجری و قانون قاضی است که قاضی ظالم باشه 20 رقم را برای جور میکنه، 20 رقم را فساد جور میکنه و عدالت نقص میکنه. و این در طول تاریخ بشریت شده، تنها در تاریخ افغانستان نه، در طول تاریخ بشریت شده. در این کشورهای پیشرفته عدالت نقص میشه. این کشورهای پیشرفته که کنوانسیون حقوق مدنی و سیاسی را از جانب سازمان ملل در ساختار اینها نقش داشتن یا نقص کردن. در محاکمه عادلانه وجود نداره. کشورهایی که داد از فرهنگ و از رفاه سیستم حقوقی خود و پیشرفت سیستم حقوقی خود میزنند، آنها این مسائل نقص کردن. کشورهایی که ما اینمیال سراغش هستیم، مهاجرین ما را نامش نمیگیره، مهاجرین ما را که میکشن، چقدر نقض حقوق اساسی شان میکنن، چقدر نقض حقوق حتی و جنایت یا جرم را نکردن، متاسفانه مورد شکنجه و مجازات قرار میگیرن، پولایشان گرفته میشه. عدالت کجاست؟ بنان تنها افغانستان نیست، اکثر جایها. راه حل ازی چی است؟ راه حل ازی به دست امین نسل جوانی است که اینمیال ما شما در این ویبینار تقریبا 400 نفر اول جمع شده بودیم. همین 400 نفر یک کسی بود یک برنامه را گرفت. این برنامه سر معیارهای عدالت بود. خصوصا مسئولین حقوق شرایط که شما مسئول حقوق هستین. وقتی این آموزه ها و این اندرزها و این سیستم ها را می آموزین، وقتی میریم اونجا عدالت به دست شماست. عدالت، چکش عدالت، ترازوی عدالت در دست شماست. ترازوی عدالت که وقتی من و تو تطبیق نکنیم که تطبیق کنیم. وقتی در میره شتا تحصیل میکنیم و متاسفانه باز میریم در ارگان عدالت میشینیم و سلیقه های شخصی و چی خود میسازیم، عملی میسازیم، درست است که عدالت تطبیق نمیشه. مشکل دیگه که در جامعه ما وجود داشت این است، همیال هم است، سابق هم بود. وقتی که از پنجه حقوق شرایط فارغ میشدن، دیگر راه مطالعه مسدود میشد. راه مطالعه نبود. ما جامعه الکمالات بودیم. ریسرچ بیخی وجود نداشت. هر چیز قانون به مو فکر خشک خود تطبیق میکردیم. این را نمیفهمیدیم که این قانون، فلسفی ماده قانون چی است، این قاعده حقوقی از کجا گرفته شده، چی گونه تطبیق از این عدالت تطبیق میکنند. ما قانون خشک و خالی باید تطبیق کنیم یا قانون جوانب دیگه هم داره؟ مثلا در بخش عدالت جزایی ما در اتهامنامه که یک فرم مخصوصی بود که تحقیق ختم میشد، سارنوال اتهامنامه را ترتیب میکرد. دو اتهامنامه، دو فرم بر علاوه تحقیقی که ما در بخش جنایی داشتیم، تحقیق دیگه هم وجود داشت که تا به امروز متاسفانه در سیستم عدلی و قضایی ما جانب سارنوال تحقق پیدا نکرده بود. بسیار کم تحقق پیدا کرده بود. او تحقیق شخصیتی یا اجتماعی متهم بود که متهم باید، سارنوال باید بره در محل کاری از این شخصیت ازی را بررسی کنند. در مکتب اگر متعلم مکتب باشه او را بررسی کنند تا حالتهای تبرئه کننده و الزام علصوی ارزیابی کنند تا بفهمه که کدام ماده قانون حالت رأفت قضایی، حالت تخفیف مجازات. چرا قانون حد اقل و حد اکثر داره، میگه از 3 سال الی 5 سال. آیا علیه از این شخص 3 سال ما تقاضا کنم یا 5 سال؟ اگر این در محیط خود یک شخص سالم بود، یک دفعه آنان از پیش یک جرم واقع شده، سزاواری از این نیست که 5 سال محکوم شده. سارنوالی تحقیق اجتماعی از ایران باید کنند. اما متاسفانه مو بخش فرم خالی گذاشته میشد. سارنوال صرف فوکسش سر چی بود؟ سر همین قسمت اثبات جرم بود. همین رو بررسی میکرد. موقف اجتماعی شخص بیخی بررسی نمیکرد که موقف کدام موقف اجتماعی داشت و چرا این جرم مرتکب شده بود، چرا این جرم باید پیدا میکرد که بحث فلسفی بود.
ما شما در پنجه حقوق شرایط یک مضمون داریم تحت عنوان روانشناسی جنایی که ما یک سمینار سرش داشتیم، در کریکولم خواندیم اما در عمل هیچ تطبیق نکردیم. چرا این روانشناسی جنایی را میخوانیم؟ چرا ما باید روان مجرم متهم بررسی کنیم که چرا این جرم کردن؟ بنابراین این مشکلات متاسفانه وجود داشت. در آینده ما باید چی کنیم؟ چیزی را که می آموزیم در تئوری می آموزیم، باز او را میریم دستاش به شکل عملی تطبیق میکنیم، باید او را در جنبه تطبیقی تطبیق کنیم، نه که به شکل تئوری او را در ورقا بگذاریم و قانون را در تاقچه بانیم و سلیقه شخصی خود تصمیم بگیریم. حق صبح بریالی کېږي چې پر ځان باور لري، حتی کله چې نور پرې باور لري. په لومړی قدم کې زه هم خپل په ځای باندې مننه کوم له محترم دکتور ظریف علمستانکزی څخه د ارزښتناکه پروګرام لپاره یې، او د دې ترڅنګ ځانګړې مننه کوم له خپلې قدرمنې همکارې څخه محترم رافع حبیب او درنو مېلمنو د ستاسو د ټولو حضور څخه چې د دې پروګرام پر مخ بیولو کې زما سره مو مرسته وکړه او زموږ سره ملتیا مو وکړه. د پروګرام په دې دقایقو کې بلنه ورکوم محترم عامر صاحب د حقوق او سیاسي علومو لخوا تر څو د نن مجلس پروګرام ته د پای ټکی کېږدي. مهرباني عامر صاحب. سلام به شما و به نام خداوندی که به قلم سوگند یاد کرد و انسان را هم اشرف مخلوقات آفرید. در قدم نخست تشکر می کنم از جناب سالنگی صاحب، از جناب استاد استانکزی، از مؤثرین و همچنان از اعضای اداری و برگزار کنندگان از این وبینار یا سمینار علمی که واقعا هر یک ما و شما آموختیم. خب جا داره یک سپاسگزاری خاص از جناب سالنگی صاحب هر کدام ما بکنیم که در شرایط فوق العاده دشوار با امکانات بسیار ناچیز یک مسئولیت بسیار بزرگی را در دنیای مهاجرت که به عنوان یک مهاجری که روزهای نخست بیرون شده بودم خودم از افغانستان درک میکنم که چقدر دشوار است، ولی خب این کار ساده نیست و به عنوان از که ایشان اینجا تشریف دارن من همچنان چنین چیزی را نمیگم، فقط این یک حس انسانیم است و مطمئن هستم که همه شما با من هم عقیده هستید. جناب سالنگی صاحب چند موضوع بسیار خوبی را امروز اشاره کردند. یکی از حرفای جاندارشانی بود که ما در قرن 21 هستیم و ما باید حقوق مدنی خود بدانیم که هم برای استفاده از حقوق مدنی خود ما برای خود میتونیم برای جایگاه خود از او استفاده کنیم و همچنان جایگاه دیگران را بتونیم تعریفش داشته باشیم در جامعه. دقیقا نمیفهمم این ویدیو دلیلش چی است که اینجاست. بفرمایید نامر صاحب شما سخنانتان ادامه بدین. این ویدیو است که داخل پخش خواهد شد از طرف تیم تخلیقی. بسیار خوب. یک لحظه پس کنیم که آمرا صاحب بحث خود کنه باز پس کنیم. درست است. مسئله دیگری را که ایشان یاد کردن و گپ بسیار زیاد مهم است، توصیه و تشویقشان برای مسئولین بود که شما درس بخوانین. شرایط ما براتان مساعد ساختیم ولی شرایطی که خودتان چطور خود برسانین و چطور بتانین ارزش خلق کنین این وظیفه شماست و من باور دارم که همه کسانی که در اینجا حضور دارن با ایشان هم نظر هستند. امروز تمام استادا و اساتید از این دانشگاه به صورت افتخاری در اختیار شما هستند و پس وظیفه شماست که باید زحمت بتین خدا و در صورت مشکلات هیچ چیز بدون کاستی نیست، ولی این را هم درک کنین که هر یک از کسایی که امروز وقت خود در اختیار هر یک شما میگذارن این را بدید قدر ببینین و این را به عنوان یک ارزش، نه تنها ارزش برای شما، ارزش برای افغانستان و ارزش برای جامعه خود تعریف بکنین. از این بابت کوشش بکنین که پابند باشین، نه تنها به درس و صنف خود بلکه به سمینار و به مسائل مختلفی که از او شما چیزی یاد میگیرین. جناب دکتر صاحب استانکزی مسائل فوق العاده مهمی را در این سمینار امروز یاد کردن
از جمله یکی از تعریف‌های بسیار اساسی که قانون اگر عادل باشه، قاضی ناعادل باشه، نمیتونه جایگاه حقوقی خود به صورت آنچنانی که هست در یک جامعه تعریف بکنه و مردم از او جامعه یا شهروندای از او جامعه از او قانون استفاده درست بکنن. حتی ایشان گفتن که قانون میتونه تعریف از مصری ها را هر قدر ظالم باشه ولی در صورتی که قاضی عادل باشه میتونه که جامعه را به طرف رفاه ببره، که بدون شک شما هم نوا هستین. امیر رقم در صنفای علوم سیاسی براتان از مراحل طی قانون در آتن که یک زمان قانون بسیار زیاد ظالمانه نبود ولی گفتار و عمل کردید که در برابر ماده های قانون صورت می گرفت ظالمانه بود که سبب شد تغییراتی را ایجاد بکنه و اون مراحل دموکراسی از اونجا آغاز شود. پس این می رسانه که قانون و مراحل قانون و اینکه عدالت در قانون چیز فوق‌العاده مهمی است که جناب استاد تعریف کردن که یعنی رابطه قانون با عدالت زمانی میتونه تعریف خوبی داشته باشه که قاضی عادل باشه و تقوا در اوجا وجود داشته باشه. یعنی واژه تقوا اساس تقوا امو وجدان یک وکیل مدافع، یک کسی که در جایگاه قاضی قرار داره و به نظر من شاید استاد با من موافق باشن تعریفش هستند و همچنان تعریف کردن و همچنان استاد به گذشته ها و تاریخ افغانستان رفتن که من فکر میکنم پیچیده هست درباره کنوانسیون ها و مراحل قانون در افغانستان که موضوع مرحلهش حالا به دلیل اینکه من 5 دقیقه وقت دارم میگذرم، ولی میایم به تعریف اصلی و اساسی که چرا قانون مهم است و چرا فلسفه دانستن فلسفه در قانون مهم است. امیر رقم که استاد اشاره کردن که چند چیز در مراحل قانون بسیار زیاد مهم است. چرا اتفاق صورت گرفته، چگونه این اتفاق صورت گرفته و در کجا این اتفاق صورت گرفته. وقتی شما میخواین به مراحل قضایی یک مسئله برسین یا یک کیس میخواین مورد بررسی قرار بدین، تا زمان شما به چراها پاسخ ندین بنابراین شما نمیتونین یک وکیل خوب باشین، شاید هم نمیتونین که شما عموم مراحل قانونی را به شکلی که قانون ایجاب میکنه و عدالت ایجاب میکنه که هدف هم در اینجا عدالت است، شما او را بتانین طی بکنین و با آنچه که نظام عدلی و قضایی نیاز داره شما به او هدف برسید. و چیزهای دیگری را همچنان از مسائل از که قوانین چطور طی مراحل در قوانین چطور صورت گرفت یا معیارهای شکلی و حقوقی را تعریف استادی بود که اینها از امو اشکال بدویش آغاز شد ولی آمد اینا به قوانین شکلی یا وقتی که از مرحله بدوی گذشت آمد به مراحلی که دیگر رسمی شد و در اونجا دولت ها سهم گرفتن. اینها هم از چیزهای بسیار زیاد مهمی است که برای کسی که وکیل مدافع میشه یا از حقوق فارغ میشه باید اینا این مراحل بدانند و بفهمند که قانون تعریفش چیز و جایگاه قانون در یک جامعه چگونه باید تعریف شود. ما همچنان استاد از مسائل فوق‌العاده عمده دیگری در اینجا یاد کردن که ما شایدم در جریان صنفا هر یک از استادا به این مسئله بیشتر اشاره کردن که در قانون ترمینولوژی و استفاده از واژه ها فوق‌العاده اساس هستند. امیر رقم که استاد گفتن مثلا واژه چرا صورت گرفته، چطور صورت گرفته، در کجا صورت گرفته، این واژه های چه و در همه اینها پسوندا و پیشوندا میتونن که یک جرم به گونه دیگه تعریف بکنن. شاید هم استاد مطالعهشان بیشتر از ما از شما. یکی از مشکلاتی که مثلا در تقسیم مسائل تاریخی اگر ما بریم از لحاظ قانونی و مشکل غزه و اسرائیل، همین واژه های مثل the, but, and چیزهایی هستند که امروز به عنوان پرابلم حقوقی در بعضی از مسائل حقوقی حتی تعریف شده که ما زیاد به عمق نمیریم. و همچنان بر مسائل جرمی وقتی که اشاره کردن بسیار
مسائل عمده را و بسیار خلاصه تر براتان اینجا برداشتی که کردیم، اگر اشتباه شده امیدوار هستم استاد من اصلاح بکنن. ببینین جرم عمل شخصی هست و استاد این بسیار واضح تعریف کردن. زمانی که یک کس جرم میکنه و منظور از این نیست که این شخص جرم کرده و برادرش هم مجرم است، خواهرش هم مجرم است و دیگر سابقه جرمی یک شخص، شما به عنوان یک وکیل مدافع یا یک قاضی، خب در هر کشور متاسفانه که این مثلا فرق میکنه، شما نمیتونین یک شخص هم مثلا اتهام دزدی هست و جرم دزدی 10 سال به زندان بندازین بدون از اینکه برین که قبلا آیا کدام جرم دیگه داشته یا نداشته، که ارتباط میگیره به تحقیق. در علم حقوق تحقیق اساس کار شما هست. بناهن امی رقم که بر پا ما و دیگه استاد حتما بر شما توصیه میکردن که بیشتر مطالعه کنین، بیشتر بنویسین. شما تا زمانی که یک نویسنده خوب نباشین که یک اتفاق چرا صورت گرفته، چطور صورت گرفته و چطور باید ما مراحل طی کنیم، شما نمیتونین که یک وکیل خوبی باشین. و یک کسی که از دانشگاه حقوق فارغ شدین، دانشکده حقوق، شما نمیتونید یک حقوقدان خوب باشید. و همچنانی که حق سکوت چیز دیگری بودن، مثلا برای کسایی که بیرون از افغانستان هستن، اگر این وبینار میشنون، شما در کشورهای دیگه وقتی که پلیس شما را میگیره میگه تو حق سکوت داری، میتونی خاموش باشی تا زمانی که وکیلت بیایه با ما گپ بزنه. اینها از چیزهای بسیار عمده و اساسی بودن که استاد امروز اینجا برای ما تشریح کردن و آرزو میکنم که خب امی سمینار همراه با پاورپوینتی که استاد تهیه کرده بودن همچنان در اختیار همه گذاشته شود و اگر کاستیایی در جمع بندی خود ما داشتیم به دلیل از اینکه خب گفتم 5 دقیقه است، ما باید همون نکات اساسی و عمده را که به درد همه شما میخوره یا میتونم بگویم که اساس مراحل حقوق چیزهایی بود که استاد امروز اینجا مطرح کردن و فوق العاده مهم است. من هم کوشش کردم که مو چکیده ها را یادداشت بکنم و یک بار دیگه برشان تاکید بکنم. خب باز هم از هر کدام شما تشکر میکنم و تشکر میکنم از جناب استاد استانکزی و از زحمتی که میکشن و واقعا امروز همین سمیناری که داشتن، معلوماتی که برای ما ارائه کردن، حتی برای شخص خودم چیزهایی بود که به عنوان کسی که مربوط از اون کشور هستم، امو کاستیایی را که من در ذهن خود داشتم واقعا حل شد. از جناب استاد تشکر میکنم و از کسانی که سمینار را برگزار کردن و تشکر از هر یک شما و از جناب سالنگی صاحب همچنان. تشکر از شما عمر صاحب محترم. این بود از داشته های امشب ما و تشکر خاص از اتفاق و همکاری بانو امیمه صافی همچنان. بابت حضور با هم رسانیدن تک تک شما از شما سپاسگزار هستیم. امیدوار هستیم که در برنامه‌های بعدی استقبال و پذیرایی گرمتری از شما داشته باشیم. الهی آرامش درونی و آسایش بیرونی همیشه با شما باشد. خداوند حافظ و نگهدار شما.